پەرتوخانەی شەپۆلی دەنگی یەکێتی نابینایانی کوردستان دەستەی باڵا هەولێر. ناوی کتێب وتوێژی ڕۆژانەی زمانی فارسی. ئامادەکردن کامیل محەممەد. پیاچوونەوە سیروان ڕەحمانی. تیراژ 3000 دانە. خۆی گشتی لاپەڕەکان 240 لاپەڕە. چاپخانەی سنە کوردستان. ساڵی 1386 بەرامبەر بە 2007 میلادی. خوێندنەوە جەمال حەسەن جەمال. جێبەجێکاری دەنگی ڕۆژگار شادی. بەروار 30/4 2011. ئەو شە بنەڕەتیانەی کە ڕۆژانە زۆر بەکاری دێنین. سۆب بەخێر، بەیانیت باش. بەعدە زۆر بەخێر، پاشنیوەڕۆت باش. شەب بەخێر، شەو باش. عصر بخیر، ئێوارەت باش. خدا حافظ، خوا حافیز. خواهش میکنم، تکایە. متشکرم، سوپاست دەکەم. بالێ، بەڵێ. ناخێر، نەخێر. ببەخشید، ببوورە. کجا میتوانم، لەکوێ دەتوانم پەیدا کۆنم، پەیدای بکەم یا بیدۆزمەوە. بخەرم، بکڕم. کرایە یا ئەجارە کۆنم، بەکرێ بگرم. کجاست، لەکوێیە. قیمەتی ئان چقدر است. نرخەکەی ئەو بە چەندە یا ئەو بە چەندە. من میخواهم، ئەمەوێت. میل دارم، حەز دەکەم، حەزم لێیەتی. این معنیش چیست؟ ئەمە ماناکەی چییە؟ این چه معنی میدهد؟ ئەمە چ مانایەک ئەدات؟ من متوجه نمیشوم. من تێناگەم. چه وقت باز میشود؟ چ کاتێک ئەکرێتەوە. چه وقت بەستە میشود؟ چ کاتێک دائەخرێت. ساعت چەند است؟ ساعت چەندە؟ اشکال دارد اگر سیگار بکشم؟ گرفتک هست اگر جگر بکشم؟ ممکن است خواهش کنم لطفاً سیگار نکشید. دەکرێت کم تکایە جگەرە نەکەشی؟ اینجا ممنوع است. لێرە قەدەغەیە. توالێت کجاست؟ توالێت یا ئاودەستخانە لەکوێیە؟ لطفاً کۆمەکەم کنید. تکایە یارمەتیم بدە. او به شما سلام رساند. او سلاوی به ایوه دگیاند. به سلام را برسانید. سلاوی منی بیبگیانه. بەشی یەکەم. هێندێک وشە و دەستەواژەی بنچینەی گرنگ کە زۆر بەکاردێن. بالێ، بەڵێ. نا، نەخێر یان نا. لطفاً، تکایە. متشکرم، سوپاست دەکەم، سپاس بۆ تۆ. خیلی متشکرم، زۆر سپاست دەکەم. خواهش میکنم، تکات لێ دەکەم. قابلی ندارد، شایانی نییە. خوش آمدید، بەخێر بیت. معذرت میخواهم، داوای لێبوردن دەکەم. ببەخشید، ببوورە. سۆب بەخێر، بەیانیت باش. بەعدە زۆر بەخێر، پاشنیوەڕۆت باش. عەسر بەخێر، ئێوارەت باش. شەب بەخێر، شەو باش. سەلام، سڵاو. خدا نگهدار، خوا ئاگادارت بێ یان خوات لەگەڵ. به زودی میبینمت، بە زوویی ئەتبینم. این است، ئەمەیە. ئاقا، پیاو. خانۆم، ژن. دووشیزێ، کچ یان کچی لاوی شوونە کردوو. شۆهەرم، مێردەکەم. خانۆمم، ژنەکەم یا هاوسەرم. دخترم، کچەکەم. پسرم، کوڕەکەم. از آشنایی شما خوشبختم. خوشحالم بناسینید. حالتان چطور است؟ حالتان چۆنە؟ خیلی خوبم. زۆر باشم. متشکرم. شما چطورید؟ سپاست دەکەم. ئێوە چۆنن؟ یان تۆ چۆنیت؟ زندگی چطور میگذرد؟ ژیان چۆن ئەڕوات؟
پرسیارەکان کۆجا کوێ کۆجاست لەکوێیە کۆجا میتوانم پیدا کنم لەکوێ ئەتوانم پیدایکەم بیگرم وەری بگرم بخەرم بکڕم چه کەسی چ کەسێک کی چێ او کیست ئەو چێیە چێ یا چی آن چیست ئەو چییە آن چه معنی میدهد ئەوە چه مانایەک دەبەخشێ کدام کامیان یان کام کدام ئۆتۆبوس کام پاس میرەوەد ئەڕوات کدام ئۆتۆبوس میرەوەد کام پاس ئەڕوات چه وەقت چ کاتێک کەی چه وەقت میرسیم چ کاتێک دەگەینێ یان کەی دەگەینێ چه وەقت باز میشەوەد چ کاتێک ئەکرێتەوە چه وەقت بەستە میشەوەد چ کاتێک دائەخرێت چقدر چەند چەند تا چەند دانە چقدر میئەرزد چەند ئەهێنێت یا چەند ئەژێت قیمەتش چقدر است نرخی چەندە چطور چۆن چطور میتوانم چۆن ئەتوانم بگەمە بە چقدر راه چەند ڕێیە چقدر دوور چەند دوورە چقدر زمان میبرد چەند دەبات چەند دەخایەنێت به این آن در فارسی چه میگوین به فارسی به ما بەوە دەڵێن چی این آن در فارسی چه مینامند ئەمە یا ئەوە بە فارسی چی پێ دەڵێن درست است ڕاستە یان تەواوە چرا بۆچی چرا شما میخندید بۆچی تۆ پێ ئەکەنیت ئایا شما صحبت میکنید ئایا تۆ قسە دەکەیت ئایا کەسی اینجا ئالمانی صحبت میکند ئایا کەس لێرە ئالمانی قسە دەکات من خێلی ئینگلیسی بەلەد نیستم من زۆر ئینگلیزی نازانم ئایا ممکن است ئاهێستەتر صحبت کنید ئایا دەکرێت هێواشتر قسە بکەیت این را در انگلیسی چطور میگویید ئەمە لە ئینگلیزیدا چۆن دەیڵێت ئایا ممکن است آن را یادداشت کنید ئایا دەکرێت ئەمە بنووسیتەوە ئایا ممکن است آن را ئایا دەکرێت ئەو تکرار کردن دووبارەکردنەوە یان دووپاتکردنەوە هەجی کردن هەنجەکردن تۆزیح دادن ڕوونکردنەوە شیکردنەوە تەرجمەکردن وەرگێڕان لطفاً تکایە در کتاب به من نشان بدهید لە کتێبەکەدا نیشانم بدە زاراوە دەستەواژەکان واژێ کەلەمێ وشە جملێ ڕستە یەک لەحظێ ساتێک یان بۆ ساتێک ببینم میتوانم آن را در این کتاب پیدا کنم بزانم ئەتوانم ئەوە لەم کتێبەدا بدۆزمەوە یا پەیدایکەم ببەخشید چه گفتید ببورن چیتان وت من میفهمیدم تێگەیشتم من متوجه شدم ئاگادار بووم من نەفەهمیدم تێنەگەیشتم متوجه نشدم ئاگادار نەبووم ئایا متوجه میشەوید ئایا تێدەگەیت شاید لەوانەیە ئایا شما فەرهەنگ لغەت یا واژێنامێ دارید ئایا تۆ فەرهەنگی زمان یا قاموست هەیە من ترجمه صحیح درست آن را نمیتوانم پیدا کنم من ناتوانم وەرگێڕ دراوی ڕاست و تەواوی ئەو پیدا بکەم من مطمئن نیستم که تلفظ آن صحیح باشد من دڵنیا نیم که ئەو خوێندنەوەیە ڕاست بێت ممکن بودن گونجاندن توانستن توانین یان مۆڵات ئیجازە داشتن پێدراو ڕوخسەت پێدراو ئایا میتوانم ئایا ئەتوانم داشته باشم هەم بێت ئایا ما ممکن است ئایا ئەکرێ ئێمە داشته باشیم هەمان بێت ئایا ممکن است ئایا ئەکرێ به من نشان بدهید پێم نیشان بدەیت ئایا ممکن است ئایا ئەکرێ به من بگویید پێم بڵێیت ئایا ممکن است به من کمک کنید ئایا ئەکرێ یارمەتیم بدەیت ئایا میتوانید مرا راهنمایی کنید
ئایا ئەتوانی من ڕێنمایی بکەی؟ من میخواهم. من ئەمەوێت. ما میخواهیم. ئێمە ئەمانەوێت. ممکن است لطفاً این یا آن را به من بدهید. تکایە ئەکرێ ئەمە یان ئەوە بدەی بە من. بەرایم بیاوەر. بۆ من بێنە. بێ من نشان بده. بە من نیشان بدە. من دارم. من خەریکم. دنبال چیزی میگردم. بە دوای شتێکدا دەگەڕێم. من بێ چیزی نیاز دارم. من پێویستم بە شتێک هەیە. چه چیزی را بەرای نوشیدن میتوانم تەعارفێتان کۆنم؟ چه شتێک بۆ خواردنەوە ئەتوانم پێشکەشتان بکەم؟ تەماس میگیرم. پەیوەندی دەکەم بە تەلەفۆن. داشتن یا بودن دەبێتە بوون. من چیزی دارم. من شتێکم هەیە. ما چیزی داریم. ئێمە شتێکمان هەیە. چیزی را گم کرده‌ام. من شتێکم ون کردووە. من هەستم. منم. منم خۆمم. ما هەستیم. مایم. ئێمەین خۆمانین. من گرسنەم. من برسیمە. من تێشنەم. من تینوومە. من گم شده‌ام. من ون بووم یان بزر بووم. من دیر کرده‌ام. دیرم شده است. من وەدرەنگی کەوتووم. من خەستەم. من ماندووم. من هەستم. من هەم. شما هەستی. تۆ هەیت. او هەست. ئەو هەیە. ما هەستیم. ئێمە هەین. شما هەستیت. ئێوە هەن. آنها هستند. ئەوان هەن. آن است یا هست وجود دارد. ئەو هەیە. بوونی هەیە. آن است یا هست. ئەو هەیە. آن نیست. ئەو نییە. آیا آن است؟ آیا ئەو هەیە؟ مهم است. گرنگە. فوری است. بەپەلەیە. اضطراری است. خێرایە. وجود دارد. بوونی هەیە. وجود دارند یا هستند. بوونیان هەیە. آیا هست؟ آیا هەیە؟ آیا وجود دارد؟ آیا بوونی هەیە؟ آیا هستند؟ آیا هەنە؟ آیا وجود دارند؟ آیا بوونیان هەیە؟ وجود ندارند. بوونیان نییە. نیست. نییە. وجود ندارند. بوونیان نییە. نیستند. نین. هیچ. هیچ. وجود ندارد. بوونی نییە. هیچی نیست. هیچ نییە. بڕۆ پێوانەکان. یەکەم تۆزێک. کەمی کەمێک. زیاد زۆر. خێلی کەم زۆر کەم. کەمی کەمێک. چەند تا چەندانە. چەند چەند. زیاد خێلی زۆر. بیشتر زیاتر. دیگەر هیتر. کەمتر کەمتر. بە ئەندازەی کافی بە ئەندازەی پێویست. کافی تەواو. زیاد زۆر. فراوان فراوان. دژەکان. بیرون خارج دەرەوە. داخل تو دەروون ناوەوە. نزدیک نزیک. دوور دوور. ئاسان ئاسان. دشوار دژوار. خوب باش. بد خراپ. ئەرزان هەرزان. گێران گران. بزرگ گەورە. کوچێک بچووک. دروست ڕاست. غەڵەت هەڵا. سەبۆک سووک. سەنگین قورس. بالا سەرەوە. پایین خوارەوە. باز کراوە. بەستێ داخراو. پیر پیر بەتەمەن. جەوان گەنج لاو. کۆهنێ کۆنا. نۆ تازێ. نوێ تازە. توند توند خێرا. ئاهێستێ هێواش ئارام لەسەرخۆ. پڕ پڕ
خالی بەتاڵ و خاڵی، ئازاد ئازاد، ئەشغال مەشغوڵ، زوود زوو، دیر درەنگ بەکاوخۆ، گەرم گەرم، سارد سارد. پیتە زیادەکان: ڕووی لەسەر، عەقەب دووە، پۆشت پشت، بجۆز بێجگەلە، بغیرەس جگەلە، دەر دەرکێنار، لە قەراغ لە لێوارەی لە کەناری، ئەز میان لە ناو، ئەز وەسەط لە ناوەڕاست، ئەز دەرتوول لە بەدرێژایی، دەرتوولێ مودەت بەدرێژایی ماوە، دەر لە، توو ناو، توویێ لە ناو، با لەگەڵ، بەعدەز لە پاش یان لە دوایی، بسوویێ بەرەوڕووی، نێزدیکێ پەهلووی نەزدیک لە پاڵ، زیر ژێر، باڵای لەسەری، ئەز لەو، دەربەرابەر لە بەرامبەر، دەرموقابل ڕووبەڕوو، تا هەتاکو هەتا، میان یا بین نێوان، ئەز لە، بەرایێ بۆ، قەبل ئەز لە پێش پێش ئەوەی، بدونێ بەبێ. چەند وشەی بەسوودی تر: تا حالا تا ئێستا، فعلەن ئێستا، هەمێ هەموو، سپەس پاشان، پەس ئەز ئان دوای ئەوە، ئەز وە، لە پاشان وە، واو لێرە ڕاناوی پەیوەندیە یعنی لەگەڵ. ئەمما بەڵام شاید پێدەچێ لەوانەیە ڕەنگە هیچ کەس هیچ کەسێک. نون علامەتێ منفی کە هەمڕاهی فێعل میآیەت. نا پێشگرێکە کە لە پێش کردارەوە دێت و کردارەکە نەفی دەکات. بیشتر نا، زیاتر نا، هەم نا، ئیتر نا، هیچی هیچ، هیچ شتێک هیچ، هەنووز، تا ئێستا هێشتا، هەرگیز هەرگیز، حالا یا ئەلئان ئێستا، یا یان، همچنین نیز هەروەها، فەقەت بەس تەنیا، بزودی یا زود، بەخێرایی خێرا زوو، هەمیشە هەمیشە بەردەوام، خێلی زۆر. بەشی دووەم لاپەڕە 23 چاودێری گوزەرنامە یان پاسەپۆرت. بفرمایید این پاسپورت من است. فرمو ئەمە پاسپۆرتی منە. گوزەرنامە یان پاسپۆرت، گوزەرنامە یان پاسەپۆرت. کارت شناسایی، شناسنامە، ناسنامە، پێناس. کارت سەبز، کارتی سەوز. گواهینامە رانندگی، مهلت شوفری. بفرمایید این مدارک مالکیت ماشین من است. فرمو ئەمە سەنەوەکەی ئۆتۆمبیلەکەی منە. من میخواهم من ئەمەوێ بمانم بمێنمەوە چەند روزی چەند ڕۆژێک. من میخواهم بمانم چەند روزی. من ئەمەوێ بمێنمەوە چەند ڕۆژێک. یەک هەفتێ، یەک هەفتە، یەک ماه، یەک مانگ. من هەنوز نەمیدانم، من هێشتا نازانم. بەرای کار تجارت اینجا آمده ام. بۆ کاری بازرگانی هاتووم بۆ ئێرە. از اینجا عبور میکنم، لێرەوە تێدەپەڕم. فقط از اینجا میگذرم، تەنیا لێرەوە تێدەپەڕم. من برای تعطیلات، برای یک دوره زبان به اینجا آمده ام. من بۆ ڕۆژانی پشوو بۆ دەورەیەکی زمان هاتووم بۆ ئێرە. متاسفانه من متوجه نمیشوم، بەداخەوە من تێناگەم. گمرک، گومرک یان بات. همراه نداشتن، پێنەبوون، کالاهای گمرکی، کەلوپەلەکانی گمرکی. همراه داشتن کالاهای گمرکی، پێبوونی کەلوپەلەکانی گمرکی. کالای گمرکی همراه ندارم، کەلوپەلی گمرکیم پێ نییە. چیزی برای گمرک دادن ندارم، هیچ شتێکم پێ نییە
گمرکی پی بدم یان بو بدم. من یک چیزی دارم. من یک شتم پیه. یک کارتون سیگار. یک کارتون جگره. برای استفاده شخصی است. بو سودی تک کسیه یعنی خوییه. جدید نیست. تازه نیه. نو نیست. نوی نیه. این یک هدیه است. اما دیاره که خلاطه که. لطفاً گذرنامه تان تکایه گذرنامه کد. گذرنامه شما حالا دیگه اعتبار ندارد. پاسپورتکت استا ایتر بسر چوه یا نیخواد. آیا کالای گمرکی همراه دارید؟ آیا کلوپلی گمرکت پیه؟ آیا چیزی برای اعلام به گمرک دارید؟ آیا شتکت پیه بو گمرک کردن؟ لطفاً این کیف را باز کنید. تکایه امزانتایه بکروا. شما برای این باید گمرک پرداخت کنید. تو دبی بو اما گمرک بدهید. آیا چمدان یا بار دیگری دارید؟ آیا جانتای یا باری ترت پیه؟ بار اسباب و اساسیه. بار و شتومک. باربر باربر. چرخهای دستی حمل بار کجاست؟ عربان دستی باربر لچویه؟ قفسه های ویژه حمل بار یعنی اسباب و اساسیه کجاست؟ قفزای تایبتی بو شتومک هلگرتن لچویه؟ دفتر بار امانتی کجاست؟ نوسنگه باری امانتی لچویه؟ باربر بارهلگر یان باربر. خواهش میکنم چیزی را برایم بیاورید. تکا دکم شتیکم بو بهینه. لطفاً این اسباب و اساسیه را تا اتوبوس یا تاکسی حمل کنید. تکایا امشتو مکانه تالای پاس یان تاکسی هلگره. هزینه چقدر است؟ کریاکی چنده؟ چقدر بدهم؟ چندت پی بدم؟ یک تکی از اسباب و اساسیه نیست. یک پارسلشتکان دیار نیه. گورینوی دراو. نزدیکترین بانک. نزدیکترین بانک. صرافی کجاست؟ دراو گوراوه لچویه؟ آیا می توانید این چک های مسافرتی را به پول تبدیل کنید؟ آیا اتوانی ام چکانم بو بگوریو بپاره؟ نقد کنید. نقد بکید. می خواهم دموی چند چیز را تبدیل کنم. دموی چند شد بگورموا. نقد کنم. نقدی بکموا. فرانک بلژیکی. فرانکی بلژیکی. گلیدری هلندی. جلدری هلندی. کوانا نرخی پارکنه. نرخ تبدیل چقدر است؟ نرخ گورینوا چنده؟ من قدری پول خورد می خواهم. من هند پاره وردم اوید. کجاست؟ لچویه؟ کجا می توانم تاکسی بگیرم یان سوار شوم؟ لچوی اتوانم تاکسی بگیرم یان سوار بم؟ کجا می توانم ماشین اجاره کنم؟ لچوی اتوانم اتومبیلک بکری بگیرم؟ چطور می توانم به جایی بروم؟ چون اتوانم بروم بو جگایک؟ آیا اتوبوس برای شهر یا مرکز شهر هست؟ آیا پاس بو شهر یا بو ناو شهر ناوندی شهر هیا؟ کجاست؟ لچویه؟ ویستگی پاس. میز اطلاعات. میزی زانیاریکان. اطلاعات زانیاریکان. بازه بلیت فروشی. جگای کوشک یان بلیت فروشی. مترو. مترو شمندفری جرزوی. بازه رزرو بلیت. بازه فروش بلیت. دکی بلیت ورگرتن. دکی فروشنی بلیت یا تیکت. ایستگاه. ویستگاه. قطار شمندفر. دفتر جهانگردی یا دفتر اطلاعات. نوسنگی جهانگردی یا نوسنگی زانیاریکان. پیوستکانی اوتیل یا دابینکردنی جور ل اوتیل. آیا دفترچه راهنمای هتل دارید؟ آیا دفتری راهنمایی‌کانی اوتیلت هیا؟ آیا می توانید اتاقی برای من رزرو کنید؟ آیا اتوانی جورک بو من دابین بکید یان بگرید؟ در مرکز شهر نزدیک ایستگاه قطار یا ایستگاه. لناوراست شهر نزدیک ویزگی شمندفر یان ویستگاه. یک اتاق یک نفره. جورکی یک نفری.
یک اتاق 2 نفره، جوری که 2 کسی یا 2 نفری. خیلی گران نباشد، زور گران نبی. هتل، مهمانسرا، میوانخانه. هتل یا مهمانسرا کجاست؟ هتل یا میوانخانه لکویا؟ خوابگاه جوانان، بشی نخوی لاوان. تخت خواب و صبحانه، قرویالی خو و نانی بیانی. ویلای اجاره برای تعطیلات، ویلای بکره بروجانی پشو. اتاق خالی نداریم، جوری خالی من نیا. جا نداریم، جگه من نیا. جا ندارم، جگم نیا. اجاره آن هر شب چقدر است؟ کری او هر شبکی و چنده؟ چیز ارزانتری ندارید؟ شتی ارزانترت نیا؟ آیا نقشه خیابانها را دارید؟ آیا نقشه شقامکانت هیا؟ بکری گرتنی اتومبیل یان سیاره. من میخواهم یک ماشین اجاره کنم. من اموی اتومبیل بکری بگیرم یان سیاره یک بکری بگیرم. ماشین کوچک، اتومبیلی بچوک. ماشین متوسط، اتومبیلی ممنوندی. ماشین بزرگ، اتومبیلی گوره. اتوماتیک، خودکار. اتومبیلی اتوماتیک یعنی او اتومبیلانی که جر اتوماتیکن. برای یک روز، بو یک روز. برای یک هفته، بو یک هفته. اجاره آن برای یک روز، کریکی او بو یک روز. یک هفته چقدر است؟ بو هفته یک و چنده؟ آیا نرخ‌های ارزانتر دارید؟ آیا نرخی ارزانترت هیا؟ آیا شامل مایل مسافت پیموده شده هم می شود؟ آیا او مودایی دگرت و که پیروشتوه؟ من با بیمه کامل می خواهم. من با تأمینی تواوی دموید. اجاره هر مایل چقدر است؟ کری هر میل یک چنده؟ من کارت اعتباری ندارم. من کارت بروانامم نیا. من کارت اعتباری دارم. من کارت بروانامم هیا. بفرمایید این گواهینامه من. فرمو اما مولت شوفیرکی منه یا اما مولت شوفیرکی ما. من میخواهم ماشین را در جایی تحویل بدهم یان بگذارم. من اموی اتومبیلکه لشونک یان لزگه یک دابنیم. تاکسی. کجا میتوانم یک تاکسی بگیرم یان سوار شوم؟ لچوی اتوانم تاکسی یک بگیرم یان سوار بم؟ لطفاً یک تاکسی برایم بگیرید. تکایا تاکسی کم بگیرم. کرایه تا فلانجا چقدر است؟ کریکی تا فلان زگاه یا تا فلان شوین چنده؟ تا فلانجا چقدر راه است؟ چندی پیدسته تا دگینه بو فلان شوین یا فلان زگاه؟ مرا به فلانجا ببرید. من ببو او زگاه یا بو فلان زگاه. این آدرس، ام ناو نشانه، مرکز شهر، ناوندی شهر یا نیوندی شهر. بندر. هتل، میوانخانه. فرودگاه، فروکخانه. ایستگاه، ویستگاه شوینی وستانی پاس. بیمارستان، نخوشخانه. من عجله دارم. من بپلم. سر پیچ بعدی به راست بپیچید. لسر او پیچه دواتر پیچ کروا بولای راست. چپ. راست. لای راست. مستقیم بروید. راست برون. لطفاً همینجا نگه دارید. تکایا علی را بوستا. ممکن است لطفاً آهسته تر برانید. تکایا دکره کمی هیواشتر لی بخورید. ممکن است در حمل اسباب و اساسیه‌ام یا بارم به من کمک کنید. دکره لگواسنوی شتومککانم بارکم یارمتیم بدهید. ممکن است لطفاً منتظرم باشید. اگونجه چاورانم بکید تکایا. 10 دقیقه دیگر برمیگردم. 10 دقیقه تر دگرموا. پیشوازی میوانخانه یان دفتری میوانخانه. آیا می توانید یک هتل پانسیون به من معرفی کنید؟ آیا اتوانی میوانخانه یکم یان شوقی که داخرام پینشان بدهید؟ آیا اتوانم اجاره کنم بکره بگیرم؟ آپارتمان، تلار، کوشک، بینا، خانه ویلایی، خانو تایبت لناو باغدا. ویلای اجاره‌ای برای تعطیلات، ویلای کره بروجانی پشو. آیا اتاق خالی دارید؟ آیا جوری
خاڵی یان بەتاڵتان هەیە اسمی من ناوی من علی است علیە من قبلا رزرو کردم من پێشتر شوێنم گرتووە من میخواهم من ئەمەوێت یەک ئۆتاقی یەک نەفەرێ ژوورێکی یەک کەسی یەک ئۆتاقی دو نەفەرێ ژوورێکی دوو کەسی یەک ئۆتاق با ژوورێک بە دو تەخت دوو تەخت دوو جێگەی خەو یەک تەختێ دو نەفەرێ یەک تەختی دوو نەفەری یان دوو کەسی حەمام گەرماو دووش ڕشێنەر با باڵکۆن بە باڵکۆنەوە دەرپۆشت لە پشت دەرپۆشتە ساختمان لە پشت بیناکەوە دەرجێلۆ لە پێش دەرجێلۆی ساختمان لە پێش بیناکەوە ئایا وجود دارد ئایا بوونی هەیە تهویه ئاشپەزخانێ هەواگۆڕی ناوچێشتخانەکە یا ساحیبە تهویه مەتبوح هەواگۆڕی چالاک یاخچال بەفرگر سەلاجە رادیۆ تەلەڤیزیۆن سیستەمی هەرارەتی یان گەرمایش سیستمی گەرمکەرەوە گەرماپەخش هیتەر باید ساکت و ئارام باشید دەبی بێدەنگ و لەسەرخۆ بیت یان هێور بیت چقدر چەند چقدرێ چەندێ بە چەندێ قیمەت چقدر است نرخی بە چەندە هەر شەب هەموو شەوێک یەک شەب یەک شەو هەر هەفتێ هەموو هەفتەیەک یەک هەفتێ یەک هەفتە بەرای خواب و صبحانێ بۆ خەوتن و خواردنی بەیانی بدون غذا بێ خواردن برای نیم پانسیۆن بۆ نیو خزمەت جێگەی خەو و نانی بەیانی و یەک ژەم خواردنی تەواو برای تەمام پانسیۆن یعنی تەختەخواب و هەمام و وعدەهای غەزا بۆ خزمەتی تەواو جێگەی خەو و هەموو ژەمەکانی خواردن ئایا بەرای بەچێهایان پول میگیرید ئایا بۆ منداڵەکانیش پارە وەردەگرن ئایا شامل صبحانه هم می شود ئایا نانی بەیانیش دەگرێتەوە خۆ خیلی گران است زۆر گرانە ئایا می توانم اتاق را ببینم ئایا ئەتوانم ژوورەکە ببینم خۆ من اتاق را می خواهم باشە من ژوورەکەم ئەوێت نه نمیپەسەندم آن را نمی خواهم نەخێر بەدڵم نییە نامەوێت ئەوم ناوێ آن خیلی گران است ئەو زۆر گرانە تاریک کوچک بچوک سرد گرم پرسر و صدا قربالغ آیا ممکن است یک تخت اضافه یا یک تخت خواب بچه در اتاق بگذارید آیا ئەگونجێ جێگەیەکی زیادە یان جێگەیەکی خەوی منداڵ بهێنن بۆ نێو ژوورەکە هەرزانتر ساکتتر بێدەنگتر آیا چیزی دارید آیا شتێکت هەیە بهتر باشتر بزرگتر گەورەتر آیا اتاقی با چشماندازی بهتر دارید آیا ژوورێکتان هەیە شوێنی باشتری لێوە دیاری بێت فرم ثبت نام فرمی ناونووسین نام خانوادگی لقب یا ناسناو ناو آدرس منزل محل سکونت خیابان شماره ناونشانی ماڵ شوێنی ژیان شەقام ژمارە ملیەت نەتەوە شغل کار تاریخ محل تولد مێژوو شوێنی لەدایک بوون شماره ژمارە گوزەرنامە یان پاسپۆرتەکەت محل شوێن تاریخ مێژوو امضا واژوو یان ئیمزا آیا ممکن است این فرم را پر کنید آیا دەکرێت ئەم فۆرمە پڕ بکەیتەوە این چه معنی میدهد اما معنای چیه لطفاً اینجا را امضا کنید تکایە ئێرە واژوو بکە چه مدت میخواهید بمانید چەندێک ئەتەوێ بمێنیتەوە پێویستە گشتەکان شماره اتاق من چەند است ژمارەی ژوورەکەم چەندە آیا ممکن است ئەسباب و ئەساسیمان را بالا بفرستید ئایا دەکرێت شتومەکەکانمان بنێریت بۆ سەرەوە لطفاً ممکن است کلید را به من بدهید تکایە ئەکرێت کلیلەکە بدەی بە من کجا ماشینم را میتوانم پارک کنم لەکوێ ئەتوانم ئۆتۆمبیلەکەم ڕابگرم اتاق ژوور اتاق 123 ژووری 123
ممکن است چیزی برایم بیاورید ئەکرێ شتێکم بۆ بهێنیت زیرسیگاری ژێرجگەرە یان تەپڵەک هەولێ هەمام خاولی گەرماو یا هەمام کاغەز توالێت کاغەزی توالێت یا کلینیکس پەتوو بەتانی ئوتو ئوتو چەند تا سابوون چەند دانە سابوون چەند تا چوب لێباسی چەند حەلاگەی جل هەڵاوەسین کۆجاست لەکوێیە ئاسانسۆر بالابەر ئاسانسۆر یان مەسحەدە دەرێ خروجی ئێستێراری دەرگای چوونە دەرەوەی کاتی ڕوودانی کتوپڕ ئایا میتوانیت بەرای من یەک چیزی پەیدا کنیت ئایا ئەتوانی شتێکم بۆ پەیدا بکەیت بەچێ نگەهدار دایان پەرستارێ بەچێ پەرستاری منداڵ توالێت توالێت ئاودەستخانە ماشین نویس تایپی دەستی تابعی دەستی منشی سکرتێر کارکۆنانی هۆتێل کارمەندانی میوانخانە ڕئیس بەرپرس مدیر بەڕێوەبەر مستەخدم فەڕاش خدمەتکار خزمەتکار ئاغای پیشخدمەت خزمەتکاری پیاو خانمی پیشخدمەت خزمەتکاری ژن باوەڕبەر باربەر متەسەدیە پەزیرش لێپرساوی پێشوازی متەسەدیە سەفەیە سویچ لێپرسراوی کلیلی ژوورەکان ئەپێراتۆر تەلەفۆنچی تەلەفۆنچی لێپرسراوی تەلەفۆن تەلەفۆن و نامەبەر ئایا میتوانیت شمارەیە 67 45 123 تێران را بەرایمان بگیرید ئایا ئەتوانی ژمارە 67 45 123 تارانم بۆ وەربگریت ئایا تامبرداریت ئایا پولت هەیە ممکن است لطفاً این را برای من پست کنید تکایە دەکرێت ئەمەم بۆ ڕەوانە بکەیت پست بکەیت نامێ نەدارم نامەم بۆ نەهاتووە پەیغام نەدارم پەیامم بۆ نەهاتووە صورت حساب تەلەفۆنی من چقدر است پارەی تەلەفۆنەکەی من چەندە ناڕەحەتیەکان یان گرفتەکان این کار نمی کند ئەمە ئیش ناکات چراغ گلۆب برق کارەبا رادیۆ شیر آب چکه می کند بلوعی ئاوەکە لی ئەچێ یا تیکە دەکا ئاو گەرم نیست ئاو گەرم نییە پەنجەرەکە در باز نمی شود دەرگاکە ناکرێتەوە گیر کرده است گیر بووە اتاقی من ئامادە نەشده است ژوورەکەی من ئامادە نەکراوە شکسته است شکاوە خراب است خراب بووە لامپ گلۆب چراغ چرا کلید برق سویچی کارەبا پریز برق پلاکی کارەبا ئایا ممکن است آن را بدهید ئایا دەکرێت ئەوی بدەیت تەمیر کنید چاکی بکەینی دوکانی جل شستن و اتوی هەڵم من میخواهم این لباسها را من ئەمەوێت ئەم جلانە یان جلەکان تەمیز شود پاک بکرێتەوە اتو شود اتو بکرێت شسته شود بشۆرێت چه وقت آنها حاضر می شود کی ئەوانە یا ئەوان ئامادە ئەبێت من آنها را من ئەوانم زود می خواهم بەپەلە ئەمەوێت فوری بەپەلە امروز ئەمڕۆ امشب ئەمشەو فردا سبەینێ قبل از جمعه پیش لە ڕۆژی هەینی این مال من نیست ئەمە هی من نییە سوراخ است کونە یەک سوراخ دەرین است کونێکی تایە دەلاکخانە ساڵۆنی جوانکردن ئایا ئارایشگاه ساڵۆنی زیبایی در هۆتێل هەست ئایا لە ناو میوانخانەکەدا دەلاکخانە یان ساڵۆنی جوانکاری هەیە ئایا میتوانم بەرای ڕۆژی جمعێ وەقت یان نۆبەت قەبلی بگیرم ئایا ئەتوانم بۆ ڕۆژی هەینی پێشوەخت سرە بگرم شامپو خۆشکۆن میخواهم شامپۆی وشکردنەوەم ئەوێت لطفاً میخواهم موهایم را اصلاح کنم تکایە ئەمەوێ قژم چاک بکەم من چیزی میخواهم من شتێکم ئەوێت ماسک صورت ڕووپۆش یا قیناح کەمی ژێلێ مو کەمێک جێلی قژ ڕەنگی مو فەرق بێچاپ لادانی قژ بۆ لای چەپ ڕاست وەسەتی سەر ناوەڕاستی سەر
فرق سر به چپ راست وسط سر. لادانی قش بولای چپ راست ناوراستی سر. من یک شامپو برای موهایم می خواهم. من شامپو یکم با قشم اوید. خشک، وشک، معمولی، عصایی، چرب، چور. زیاد کوتاه نکنید. زور کرتی نکیتوا. یک کمی بیشتر. توزک زیاتر. عقب، دواوا. بالا، سروا. پشت گردن، پشت مل. بغلهای مو، قنافس. من اسپری موی سر ثابت کننده مو نمی خواهم. من سپرای موی سرم نبید. می خواهم صورتم را اصلاح کنم. من اموی ریشم چاک بکم. می خواهم ریشم را بزنم. اموید ریشم پتاشم. پاکردنی حساب و روشتن. ممکن است لطفاً صورت حسابم را بیاورید؟ تکایه اکرید حسابکم بو بهینید. من صبح زود اینجا را ترک می کنم. من بیانی زو ایره بزه دیالم. لطفاً صورت حسابم را آماده کنید. تکایه لیست حسابکم آماده بکن. باید فوراً ترک کنم. یان بروم. ابی خیره بروم. ما حدود ظهر تصفیه حساب می کنیم. ایما لدور نیورو دا حسابکمان ددین. آیا می توانم اتوانم با پرداخت کنم بیدم؟ شما آدرس منزلم، محل زندگیم را دارید؟ تو ناونشانی مالی من شونی جیانمت لایا یان حتا. اقامت بسیار خوبی داشته ام. معنویه که زور خوشم بو لیره. در اینجا به من خیلی خوش گذشت. من زور خوشم بسر بر لیره. یان لیره زور خوش به من گذره. گشت، سیران، چادرگه دیدوانی یان چادر هلدان. آیا نزدیک آنجا محل اردو چادر زدن وجود دارد؟ آیا نزدیک او شوینه زیگای سیران چادر هلدان هیا؟ آیا آنجا می توانم اردو چادر بزنم؟ آیا اتوانم لیره چادر هل بدین؟ اردو چادر زدن ممنوع. چادر هلدان قدغه. کاروانها واگونها ممنوع. کاروانکان کابینکان لیره قدغه. کرایه چقدر است؟ کریکه چنده؟ روزانه، روزانه. هر شخص یا نفر. بو هر نفرک یا هر کسک. برای هر ماشین. بو هر اتومبیلک. برای هر چادر. بو هر چادرک. برای هر کاروان یا واگون. بو هر کاروانک یا کابینک. آیا وجود دارد؟ آیا بونی هیا؟ آب آشامیدنی، آب خواردنوا، برق، کهربا، زمین بازی، گورپان یاری، استخر، حوض، استخر شنا، ملوانگه یا مذبح. کجا می توانم گاز بوتان بگیرم یا تهیه کنم؟ لچو اتوانم بطل غاز بکرم یا بدست بهینم؟ بشی سیام نان خواردن لدروی مال. کاتی جمکانی نان خواردن 7 تا 11 صبحانه. کاژمر 7 تا 11 نانی بیانی. 12 تا 14 نهار. 12 تا 2 نانی نیورو. صرف غذا بیرون از منزل. نان خوردن لدروی مال. من گرسنه هستم. من برسیمه. من تشنه هستم. من تینومه. آیا می توانید یک رستوران خوب معرفی کنید؟ آیا اتوانی چشخانه کی باشم پیشم بدهید؟ آیا رستوران ارزانتر در این اطراف یا نزدیکی ها پیدا می شود؟ آیا چشخانه ارزانتر لم دوروبره یا لم نزیکانه هیا؟ می خواهم برای 5 نفر یک میز رزرو کنم. اما به میزک با 5 نفر بگیرم. ما ساعت 8 می آییم. اما ساعت 8 دین. آیا ممکن است میز ما خوب باشد؟ آیا اکره میزکمان باش بید؟ خارج یا بیرون لدروا. در گوشه لسوچکه دا. کنار پنجره لقراغی پنجره. در قسمت غیر سیگاری ها لشونی جگر نکشکان. روی تراس لسر سکو. داواکاری و راسپاردن. چیزی برای خوردن یا نوشیدن می خواهم. شتکم بخوردن یا خواردنوا اوید.
ممکن است لطفاً صورت غذا یا صورت نوشیدنی ها را برایم بیاورید؟ تکایە دەکرێت لیستی خواردنەکان یان لیستی خواردنەوەکانم بۆ بهێنیت؟ آن چیست؟ ئەوە چییە؟ من عجله دارم. من بەپەلەم. آیا ممکن است غذایم را فوراً بیاورید؟ آیا دەکرێت خواردنەکەم خێرا بۆ بهێنی؟ آیا ممکن است بشقابی برای بچه‌مان به ما بدهید؟ آیا دەکرێت دەورێکمان بۆ بهێنی بۆ منداڵەکەمان؟ ممکن است لطفاً برایمان بیاورید. تکایە دەکرێت بۆمان بهێنیت. یەک بشقاب، دەوریەک، یەک بۆتری، بتڵێک یان شوشەیەک، یەک لیوان، لیوانێک یان پەرداغێک، یەک فێنجان، کوپێک، یەک قاشق، کەوچکێک، چەند تا کێبریت، چەند دانە شەقارتە یان شەمچە، یەک چاقو، چەقۆیەک، یەک دەستماڵی سفرێ، یەک دەستماڵی سەری سفرە، یەک چەنگال، چەتاڵێک. من مقداری یان کەمی میخواهم. من هێندێک یان کەمێکم ئەوێت. سرکێ، سرکە، کەرێ، کەرە، نان، نان، ڕۆغەن، ڕۆن، فلفل، بیبەر، شکر، شکر، نمک، خوێ. آیا ممکن است کمی دیگر برایم بیاورید؟ آیا دەکرێت کەمێکی ترم بۆ بهێنیت؟ کافی است. خیلی متشکرم. بەسە، زۆر سپاس دەکەم. ڕزێمی خۆراکی یان پارێز. من ڕژیمی غەزایی دارم. من پارێزی خۆراکیم هەیە یان ڕجیمم هەیە. من نباید غذاهایی را که دارای چربی هستند بخورم. من نابێ ئەو خۆراکانە بخۆم کە چەوریان هەیە. چربی، چەوری، شکر، شکر، نمک، خوێ. آیا شما برای بیماران قند دارید؟ آیا ئێوە تایبەت بە نەخۆشی شەکرتان هەیە؟ کیک، کێک. صورت غەزای مەخصوص، لیستی خۆراکی تایبەت. ئاب میوێ، ئەو میوە یان شەربەت. نانی بەیانی. لطفاً صبحانه میخواهم. تکایە نانی بەیانیم ئەوێت. من میخواهم. من ئەمەوێت. شیرکاکاویە گەرم، شیرکاکاوی گەرم. قەهوێ، قاوە. با شیر، لەگەڵ شیر. با خامێ، لەگەڵ قەیماغ. بدون کافئین، بەبێ کۆفئین. مادەیەکە لە قاوەی گەڵای چادا هەیە. بدون شیر، بەبێ شیر. مقداری شیر، هێندێ شیر. سرد، سرد. گرم، گرم. آب پرتقال، آبی پرتقال. چایی، چا. آیا ممکن است مقدار کمی برایم بیاورید؟ آیا دەکرێت هێندە کەمێ بۆ بهێنیت؟ کەرێ، کەرە. نان، نان. نان باگێت یا گردنان، سەمونی درێژ یان سەمونی خڕ. تخم مرغها، هێلکەکان. تخم مرغ، نیمرو، هێلکە و هێلکەوڕۆن. تخم مرغ ئابپەز یا تخم مرغ پوخته، هێلکەی کوڵاو. سفت، تون. شلی و عسلی، دۆڵمە. عسل، هەنجوین. مربا، مربا. پەنیر، پەنیر. مربای پرتقال، مارمالاد، مربای پرتقال. نان برشته، نانی برژاو. نان سوخاری، نانی سوتاو. نان تست یا تورت، نانی تورت. ممکن است برایم بیاورید؟ دەکرێت بۆم بهێنیت؟ مقداری آب گرم، هێندێک ئاوی گەرم. مقداری آب سرد،
هندێک ئاوی سارد. دەرسوورەت غەزا یا مێنۆ چیست؟ لە لیستی خۆراکدا یا مێنۆ چییە؟ غەزای روزانێ، خۆراکی ڕۆژ، سوورەت غەزای هەر ڕووزێ یا غەزای مەخسووس طبق منزل، لیستی خۆراکی ڕۆژانە، خۆراکی تایبەتی کوڵاوی ماڵەوە، غەزای فاسل، خۆراکی وەرز، غەزای حەدەئەقەل قیمەت، خۆراکی هەرزانترین نرخ، ماء شەعیر، ئاوی جۆ، دەسێر، میوێ یا شتی سووک لە پاش خواردن، نوشیدەنیها، خواردنەوەکان، ماهی، ماسی، میوێ، میوە، گۆشت، سیبزەمینی، پەتاتە، برنج. زەڵاتەکان: غەزای دەریایی، خۆراکی دەریایی، غەزا سەبک، غەزای سەرەپایی، خواردنێکی سووک، خۆراکێکی سەرەپێیی، سووپها، سووپەکان، پیشغەزاها، پێشخۆراکەکان، ئیشتیها ئاوەرها، ئیشتیها کەرەوەکان، چایی، سەبزیجات، سەوزەوات، خاویار، خواردنێکە بە خوشەکە لە ناوزگی جۆرە ماسەیەک دەگیرێ یان دێتە دەرەوە، گوشتێ پۆختێ، گۆشتی کوڵاو، گوشتێ سارد، غەزای مەخلووتێ ئۆردەک، خۆراکێکی تێکەڵ بە سۆنا، خەیار، تۆخمێ مۆرغها، هێلکەکان، ئابپاس، کوڵاو، سێفت، توند، ماهی، ماسی، گریپ فروت، سەندی، پۆرتەقال، سوسیس، جگەری سەفەری، خەربۆزێ، کاڵک، قارچکیان کارگ، سەدەفێ خوراکی یا ماسل، گوێچکەی ماسی خۆراکی، ئۆملێت، هێلکەوتە ماتە، ساڵاتێ سیبزەمینی، زەڵاتەی پەتاتە، سالات، زەڵاتە، ساردینها، ماهیهای کنسرو شده، ماسی قوتوکان، ئابێ گۆجێ فەرەنگی، دۆشاوی تەماتە یان ئاوی تەماتە، ماهیە تۆن، ماسی تۆن، گۆشتی ماسی گەورە بەبێ ئیسقان لە قودوودا ئامادەکراوە، سۆسێ سالات، تەرکیبی ئەسەرکێ و ڕۆغانە زەیتون و ئەدویە، ساسی زەڵاتە، تێکەڵاوێکە لە سرکە و ڕۆن و زەیتون و داودەرمان. سوپەکان: من مقداری سوپ میخواهم. من کەمێ سوپم ئەوێت. سوپ ئۆردەک، سوپی سۆنا، سوپ مرغ، سوپی مریشک، سوپ پیاز فرانسوی، سوپی پیازی فرانسی، سوپ روز، سوپی ڕۆژ، سوپ اسفناج، سوپی اسپناخ، سوپ گوجه فرنگی، سوپی تەماتە، سوپ سەبزی، سوپی سەوزی. گۆشتەکان: من مقداری میخواهم. من کەمێکم ئەوێت. گوشتێ گوساڵێ، گۆشتی گوێرەکە، گوشتێ بەڕێ، گۆشتی بەرخ، گوشتێ گاو، گۆشتی گا یان مانگا، گوشتێ دەندێ، گوشتێ کۆتلێت، گۆشتی پەراسوو یان قیمە، قلوێ دڵ، گوشتێ ڕان، گۆشتێ ڕان، جگەر، سوسیس، گۆشتی ئامادەکراو، گوشتێ سەرێ دەست، گۆشتی سەردەست، زەبان، زوان، کەباب شده روی منقل، کەبابی برژاو سەرغەڵوز یا مەغڵی، روی صفحه روستر برشته شده، لەسەر روستر وەرەقێکی کە ناسووتێ برژاو بێ، سرخ کرده، سوورکراو، ئاب پاز یان پۆخته شده، کوڵاو، سرد، آبدار، کباب و استیک ئاودار بێ، متوسط سرخ یا پخته شده، نیوه سورکراو یان کلاو، کاملا پخته، تواو کلاو.
مرغ کباب شده روی منقل. مریشکی برژاو سر مغلی. مرغ برشته شده روی مریشکی برژاو لسر روستر. صفحه روستر برژاو سر روستر. اردک مرغابی مراوی سونا. جوجه مرغابی جوجه مراوی. جوجه اردک جوجه سونا. غاز قاز خرگوش کروشک و قلمون خل یا قلمون. سبزه سبزوات. بادمجان باذنجان. لوبیای سبز فاصولیای سبز. لوبیای قرمز فاصولیای سور. کلم کلرم. ذرت گنمشامی یان ذرات. تره فرنگی کور. پیاز پیواز یان پیاز. نخود نخود سبز. نوک نوکی سبز فریک نوک. سالاد زلاتا. چه سبزیجاتی یا سبزی هایی دارید؟ چطور سبزی که هیا؟ سیب زمینی پتاتا. برنج برینج. چیپس پتاتای سرکراو بفرن یان زیبس. ماکارونی ماکارونی. ماکارونی با سس پنیر. ماکارونی ساسی پنیر. پخته شده تنوری برژاو پیشاو لناو تندور دا. سرخ کرده سرکراوا. پخته شده کته شده برای برنج. برنجی لندراو یا برنجی پلاو. میوه جوری میوه کن. آیا میوه تازه ای دارید؟ آیا میوه تازه هیا؟ سیب سیو. موز موز. گریپ فروت سندی. لیمو ترش یان لیمو. لیمو ترش یان لیمو. خربوزه کالک. پرتقال پرتقال. گلابی هرمه. آناناس اناناس. توت فرنگی تو فرنگی. میوه یان شربتکان. لطفاً دسر میخواهم. تکایا پاش خوراکم اوید. لطفاً یک چیز یان دسر سبک. تکایا شتک پاش خوراککی سوک. من میخواهم را مزه و امتحان کنم. من اموه تامی بکم یان تاقیب کموا. یک پرسه کوچک. یک نفره. جمعی بچوک. یک کسی. کافی است. بسا. خیلی متشکرم. سپاست اکم. شیرینی پای سیب هلندی. شیرینی بسیوی هلندیه و. پودینگ کریسمس. شیرینی کیکی سری سال. کرم میوه ها. مخلوط از میوه ها، شکر و خامه. کرمی میوه‌ای که جیراوه لا میوه و شکر و قیماق. پودینگ تابستانی. کیک شیرینی هاوینه. بلامانژ. یک نوع کیک سپید فرانسوی. بلامانژ جور کیکی فرانسی سپیه. کیک پنیر. کیکی پنیر. پودینگ شکلاتی. شیرینی کیکی شکلاتی. کرم کرم. خامه قیماق. سرشیر تویجی شیر سری شیر. کرم کارامل. کرمی کارامل. سالاد میوه. زلاطه میوه. بستنی بستنی. ژله کرم یان سکک. تارت کیک میوه همراه با وانیل زیاد. تارت جور کیکی میوه لگل وانیلیه زور. وافل ها نوع کیک های 4 گوش که در لیست دسرها هم هست.
وافل جۆرەکێکێکی میوەیی چوارگۆشەیە کە لە لیستی پێشخواردنەکانشدا هەیە و لە پێش خواردن دەتوانن بیخۆن. مۆز مۆز، لیمو تۆرش یان لیمو ترش، پۆرتەقال پرتەقال، پێستێ پستە، قەهوێ قاوە. خواردنەوە بێکوحولەکان. من مقداری میخواهم، من کەمێکم ئەوێت. ئاب سیب ئاوی سێو، چای سارد چای سارد، لیموناد خواردنەوەیەکی غازدارە کە بە ئاوی لیمە و شەربەت دروست دەکرێت. ئاب مەعدەنی ئاوی کانزایی، گازدار یان نوشابێ، غازدار یان ساردی، بیگاز بێغاز، بیجوش بێسوودە، ئاب گۆزە فەرەنگی ئاوی تەماتە، ئاب میوێ یان ئاب میوێ ئاوی میوە یان شەربەت، ئاب ئاناناس ئاوی ئەناناس، ئاب لیمو تۆرش ئاوی لیمۆ ترش، ئاب پۆرتەقال ئاوی پرتەقال شەربەتی پرتەقال. من یەک میخواهم، من یەکێک ئەوێت. نوشابەیە غەیرێ ئەلکۆلی خواردنەوەیەکی بێکوحول. یەک لیوان ئاب، یەک لیوانیا یەک پەرداخ ئاو. نوشیدنی چه میل دارید؟ حەز لە چ خواردنەوەیەک دەکەیت؟ کاتێ چای حەسرانە و قاوە. لطفاً یەک قووری چای سێ نەفەرێ. تکایە قورێک چای سێ کەسی یان چادانێک چای سێ نەفەری. لطفاً یەک فێنجان چایی با لیمو تۆرش. تکایە کوپێک چایی لەگەڵ لیمو ترش. لطفاً بدون شیر. تکایە بەبێ شیر. لطفاً مقداری شکر. تکایە کەمێک شەکر. لطفاً با شیر. تکایە بە شیرەوە. کەرێ کەرە. نان نان، نان باگێت سەمونی درێژ، گردێ نان سەمونی خڕ، کەیک کێک، ئەسەل هەنجوین، مرەبا مرەبا، بیسکویت بیسکێت، کەیکێ میوەیی کێکی میوەیی، قەهوێ قاوە. لطفاً یک فنجان قهوه می خواهم. تکایە فنجانێک قاوەم ئەوێت. قهوه سرد قاوەی سرد، قهوه با شیر قاوە لەگەڵ شیر، شیر قهوه شیر قاوە، قهوه بدون شیر قاوە بەبێ شیر، کرێم کرێم، خامێ قەیماغ، سەرشیر توێژی شیر یان سەرشیر. با کرێم یا با خامەی زیاد، بە کرێم یان بە قەیماغی زۆر بێت. با کرێم یا خامەی کەم، بە کرێم یان قەیماغی کەم. خامە تۆرش قەیماغی ترش. شیر شیر، شیر بدون خامه، شیر بەبێ چەوری. شیر رژیمی شیری رەزیمی. گلەیی و گازەندە ڕخنەکان لە ناو چێشتخانەدا. یەک بۆشقاب یا لیوان کەم است. دەوریەک یان پەرداغێک کەمە. من قاشق چاقو چەنگال ندارم. من کەوچک چەقۆ و چەتاڵم نییە. این چیزی نیست که من سفارش دادم. ئەمە ئەو شتە نییە کە من داوام کردووە. من سفارش را دادم. من داوای کردووە. باید اشتباهی روی داده باشد. ئەبێ هەڵەیەک ڕووی دابێت. آیا ممکن است این را عوض کنید؟ ئایا دەکرێت ئەمەم بۆ بگۆڕیت؟
من یک پرس کوچک برای بچه سفارش دادم. من ژەمێکی بچووکم بۆ منداڵەکە داوا کردووە. گوشت است. گۆشتی یان گۆشتە. خیلی پخته و سرخ شده. زۆر کڵاو بێ یان زۆر سوور بێتەوە. آبدار ئاودار شل. خیلی سفت است. زۆر جیڕە. غیر قابل جەویدەن است. ناجۆرێ ناتوانی بیجووی دەنەوزارتدا. تلخ تاڵ. شیرین شیرین. شور سوێر. من این را دوست ندارم. من حەزم لەمە نییە. غەزا سرد است. خواردنەکە سەردە. این تازه نیست. اما تازه نییە. چرا اینقدر طول می کشد؟ بۆچی ئەوەندەی پێدەچێت؟ آیا نوشیدنی های ما را فراموش کرده اید؟ آیا خواردنەوەکانی ئێمەت لەبیر چۆتەوە؟ این تمیز نیست. اما پاک نییە. لطفاً ممکن است مسئول سرویس یا سرپیش خدمت را صدا کنید؟ تکایە ئەکرێ لێپرسراوی خزمەتکارەکان یان مدیرەکە بانگ بکەی؟ کڵێشەی حیساب. سرویس حساب شده است. هەموو شتێک حیساب کراوە. لطفاً صورت حساب. تکایە لیستی حیسابەکە. من میخواهم پرداخت کنم. ئەمەوێ پارەکە بدەم. ما میخواهیم جداگانه پرداخت کنیم. ئێمە ئەمانەوێ بەجیا حساب بکەین یا بەجیا پارەکەی خۆمان بدەین. این مبلغ برای چیست؟ ئەم پارەیە هیچیە. من فکر میکنم اشتباهی در صورت حساب هست. وا دەزانم هەڵەیەک لە لیستی حسابەکەدا هەیە. آن چقدر است؟ ئەوە چەندە؟ آیا سرویس حساب شده است؟ آیا سرویس حساب شده است؟ آیا خرجی خدمت حساب کراوە؟ آیا همه چیز حساب شده است؟ آیا هەموو شتێک حساب کراوە؟ آیا شما چک های مسافرتی، چک های اروپایی قبول می کنید؟ آیا تو یان ئێوە چەکی سەفەری سپاچەک یان چەکی ئوروپی وەردەگریت؟ متشکرم این هم انعام شماست. متشکرم این هم انعام شماست. سپاس دەکەم ئەمەش بەخششی تۆیە. بەقیەی پول مال خودتان. باقی پارەکە هەڵگرە بۆ خۆت. باقی پارەکە بۆ خۆت بێ. غذا خیلی خوب بود. خواردنێکی زۆر خۆش بوو. غذای خیلی خوبی بود. خواردنێکی زۆر خۆش بوو. از آن لذت بردیم. چێژمان لێ وەرگرت. خیلی متشکرم. زۆر سپاست دەکەم. خۆراکی سەرپێی وەکو لەفەی گەز و خوراکی سیران. لطفاً من یکی از اینها را میخواهم. لطفاً من یکی از اینها را میخواهم. تکایە من یەکێ لەوانەم ئەوێت. من آن را میخواهم. من ئەوم ئەوێت. برای بردن است. اینجا نمیخورم. سەفەریە یعنی دێبمەوە لێرە نایخۆم. آیا با خود میبرید؟ آیا لەگەڵ خۆت ئەیبەیت؟ یک سۆسیس سرخ کرده. یک سۆسیس سوورکراو. مقداری چیپس. کەمێک پەتاتە سوورکراویان جیپس. یک مرغ سوخاری. مریشکێکی برژاو. یک همبرگر. همبرگرێک. مقداری جیپس. مقداری سیب زمینی سرخ کرده.
هندێک چیپس هندێک پەتاتەی سوورکراو پیتزا تخمە مۆڕغێ نیمڕوو هێلکە و ڕۆن نیمڕوو زەردێ و سفیدێ قاتی شۆدێ هێلکە ڕۆنێک شلەقابێت سپێنێکە و زەردنەکەی تێکەڵاو کرابێت پێکەوە تخمە مۆڕغێ نیمڕوو هێلکە و ڕۆن نانی تۆست با پەنیر نانی برژاو یان نانی تۆست لەگەڵ پەنیری پێچراو نانی تۆست با قارچ نانی تۆست لەگەڵ قارچکی یان کوارگ نانی تۆست با ئسپاگێتی نانی تۆست یان برژاو لەگەڵ ئسپاگێتی ماکەڕۆنی من میخواهم من ئەمەوێت چەند تا سیب چەند دانە سێو چەند تا مۆز چەند دانە مۆز کەرە نان نانی باگێت سەمونی درێژ گردێ نان سەمونی خڕ چۆکۆلێت یان شۆکۆلات ئەنگور ترێ تخمە مۆڕغ هێلکە بەستەنی یان ئایسکرێم پەنیر کەرەیە نەباتی کەرەی ڕۆوەکی مارگارین مەخسوسێ پوختۆ پەز مارگارین تایبەت بە کوڵاندن و لێنان ئاب نەبات نوقڵ شۆکۆلات شیرینی شەکر چای کیسەیی یان نێپتۆن چای کیسە یان سەفەری یان نێپتۆن ماست نەمەک خوێ بەشی چوارەم گەشت و گوزار لە دەرەوەی شار فڕۆکە میخواهم یک پرواز به تهران رزرو کنم ئەمەوێ بلیتێک بۆ تاران بگرم رفت چوون بەرگەشت گەڕانەوە رفت و بەرگەشت چوون و گەڕانەوە دەرەجەی اقتصادی یان توریستی پلەی ئابووری یان گەشتیاری دەرەجەی یەک پلە یەک آیا قیمت ارزانتر هم دارید؟ آیا ارزانترتان هیا؟ پرواز برای شهر سنندج است. تیاره بو شهر سنه هیا. آیا پرواز مستقیم دارید؟ آیا تاریکی راست خودتان هیا؟ آیا پرواز مستقیم است؟ آیا تیارک راست خویا؟ آیا به شهر کرمانشاه تعویض دارید؟ آیا اگردره با شهر کرمانشاه؟ چه وقت هواپیما پرواز می کند؟ چکاتک فروککا ری اکوید یان هل افرید. چه وقت کارت سوار شدن به من می دهید؟ چه وقت کارت سوار شدن به من می دهید؟ کی کارتی سوار بونم پی ادن. شماره پرواز هواپیما چند است؟ شماره فرانی فروککا چندم؟ کی خواهیم رسید؟ کی دگین؟ می خواهم پروازم را کنم اموی روشنکم یان فرینکم بکم. باطل کردن هەڵوەشانەوە لەغو کردن پوچەڵکردنەوە کەنسل کردن بلوک کردن اوکی کردن اوکی کردن قەتعی کردن یەکلای کردنەوە قەتعی کردن تأیید کردن پسند کردن عوض کردن گۆڕینەوە. بلیت تا کی اعتبار دارد؟ بلیتەکە تا کی بەکاردێت؟ آیا برای فرودگاه اتوبوس قطار هست؟ آیا پاس شەمەندەفەر بۆ فڕۆکەخانە هەیە؟ ورودی به باند چونە ناو فڕۆکەخانەکە. ورودی چونە ناو. خروجی به باند دەرچوون لە فڕۆکەخانەکە. خروجی دەرچوون. حرکت عزیمت ورود. رسیدن
جوڵان و وەرەیە. عزیمەت حرەکەت جوڵان وەرەیە. ورود رسیدن هاتنەوە و گەیشتن. شەمەندەفەر یان قیتار قەتارێ بین شهری عادی قطار بین شهری با توقف. شەمەندەفەری ئاسایی نێوان شارەکان شەمەندەفەری نێوان شار لەگەڵ وەستان. واگۆنێ بار واگۆنی بار واگۆنێ ئەسباب و ئەساسیێ واگۆنی شتومەتەکان. بطرف ایستگاه راه آهن بۆ لای وێستگەی شەمەندەفەر یان ڕێی ئاسم. ایستگاه راه آهن یان قطار کجاست؟ وێستگەی ڕێی ئاسنی شەمەندەفەر لەکوێیە؟ ئایا هەست؟ ئایا هەیە؟ ئۆتۆبوس پاسی گەورە یان مەنشە؟ میترۆ ئایا میتوانم تا آنجا پیاده بروم؟ ئایا ئەتوانم تا ئەوێ بەپێ بڕۆم؟ تاکسی مرا به ایستگاه اصلی راه آهن برسانید. مرا به ایستگاه اصلی راه آهن برسانید. من بگەیەنە وێستگەی سەرەکی شەمەندەفەر. به طرف سکوها بەرەو سەکۆ. محل سوار شدن قطار جێگەی سواربوونی شەمەندەفەر. خروجی دەرچوون. ورودی هاتنە ناوەوە. ئاگادارەکان زانیاریەکان. کجاست؟ لەکوێیە؟ دەفتەرێ بارێ ئەمانەتی نووسینگەی باری ئەمانەتی. دەفتەرێ ئەشیاء گمشدە نووسینگەی شتومەکانی ونبوو. محل رزرو هۆتێل شوێنی جێگاگرتنی میوانخانە. دەفتەرێ ئێتلاعات نووسینگەی زانیاریەکان. دەکێ یا کیوسکێ روزنامە فروشی. دەکێ یا کیوسکێ روزنامە فروشی. دەکە یان باجەی ڕۆژنامە فرۆشی. باجەیە فروشێ بلیت دەکەی بلیت فرۆشتن. سەکوویە شمارەیە سێ سەکۆی ژمارە سێ. ئاژانسێ مسافرەتی نووسینگەی گەشتیاری. ساندویچ فروشی لەفەی گەز فرۆشی. رستوران چێشتخانە. ئۆتاقێ ئینتیزار ژووری چاوەڕوانی. سەرافی دراوگۆڕەوە. کجا هەستند؟ لەکوێن؟ قەفەسەهای بار قەفەسەکانی بار. قەفەسەهای ئەسباب و ئەساسیێ قەفەسەکانی شتومک. توالێت یان دەستشویی ئاودەستخانە. چه وقت قطار شیراز حرکت می کند؟ کی شەمەندەفەری شیراز بەڕێ دەکەوێ؟ ئەڤەلین یەکەمین. ئاخێرین دوایەمین. بەعدی ئەویتر. بعد پاشان. کرایە تا شهر شیراز چقدر است؟ کرایە تا شاری شیراز چەندە؟ آیا این است؟ آیا ئەمەیە؟ قطار سریع السیر قطار بدون توقف. قطار سریع السیر قطار بدون توقف. شەمەندەفەری خێرا شەمەندەفەری بەبێ وەستان. آیا من چیزی اضافه باید پرداخت کنم؟ آیا من شتێکی زیادە ئەبێ بدەم؟ آیا به بندر عباس تعویز دارید؟ آیا بۆ بندر عباس ئەگۆڕدرێتەوە؟ آیا باید قطار عوض کنم؟ آیا ئەبێ شەمەندەفەر بگۆڕم؟ آیا برای تعویض قطار وقت کافی دارم؟ آیا ئەوەندەم کات بەدەستەوەیە شەمەندەفەرەکە بگۆڕم؟ آیا قطاری که به موقع رفت و برگشت کند دارید؟ آیا قطاری که به موقع رفت و برگشت کند دارید؟ آیا شەمەندەفەرێکتان هەیە لە کاتی خۆیدا بڕات و بگەڕێتەوە؟ چه وقت قطار به تهران میرسد؟ کی شەمەندەفەرەکە ئەگاتە تاران؟
آیا قطار در تهران توقف می کند؟ آیا شمندفر لتهران دوستید؟ قطار تبریز از کدام سکو حرکت می کند؟ شمندفری تبریز یان توريز لكام سکو اکبیت ری. قطار تبریز در کدام سکو توقف می کند؟ شمندفری تبریز لکام سکو اوستید. ئاگادارەکان زانیاریەکان کجاست؟ لەکوێیە؟ دفتر بار امانتی نووسینگەی باری ئەمانەتی. دفتر ئەشیاء گمشده نووسینگەی شتومەکانی ونبوو. محل رزرو هتل شوێنی جێگاگرتنی میوانخانە. دفتر اطلاعات نووسینگەی زانیاریەکان. دەکێ یا کیوسکێ روزنامه فروشی. دکه یا کیوسک روزنامه فروشی. دکه یان بازه روزنامه فروشی. بازه فروش بلیت. دکه بلیت فروشتن. سکوی شماره 3. سکوی شماره 3. آژانس مسافرتی نووسینگەی گەشتیاری. ساندویچ فروشی لەفەی گەز فروشی. رستوران چێشتخانە. اتاق انتظار ژووری چاوەڕوانی. صرافی دراوگۆڕەوە. کجا هستند؟ لەکوێن؟ قفسه های بار قفسەکانی بار. قفسه های اسباب و اساسیه قفسەکانی شتومک. توالت یان دستشویی ئاو دەستخانە. چه وقت قطار شیراز حرکت می کند؟ کی شمندفری شیراز بڕێ دەکەوێ؟ اولین یەکەمین. ئاخرین دوهەمین. بعدی ئەویتر. بعد پاشان. کرایه تا شهر شیراز چقدر است؟ کرایه تا شهر شیراز چەندە؟ آیا این است؟ آیا ئەمەیە؟ قطار سریع السیر قطار بدون توقف. قطار سریع السیر قطار بدون توقف. شمندفری خیره شمندفری به وستان. آیا من چیزی اضافه باید پرداخت کنم؟ آیا من شتێکی زیاده ئەبێ بدەم؟ آیا به بندر عباس تعویز دارید؟ آیا بۆ بندر عباس ئەگۆڕدرێتەوە؟ آیا باید قطار عوض کنم؟ آیا ئەبێ شمندفر بگۆڕم؟ آیا برای تعویض قطار وقت کافی دارم؟ آیا ئەوەندەم کات بەدەستەوەیە شمندفرەکە بگۆڕم؟ آیا قطاری که به موقع رفت و برگشت کند دارید؟ آیا قطاری که به موقع رفت و برگشت کند دارید؟ آیا شمندفرێکتان هەیە لە کاتی خۆیدا بڕات و بگەڕێتەوە؟ چه وقت قطار به تهران میرسد؟ کی شمندفرەکە ئەگاتە تاران؟ آیا قطار در تهران توقف می کند؟ آیا شمندفر لتهران دوستید؟ قطار تبریز از کدام سکو حرکت می کند؟ شمندفری تبریز یان توريز لکام سکو اکبیت ری. قطار تبریز در کدام سکو توقف می کند؟ شمندفری تبریز لکام سکو اوستید. من برنامه حرکت قطارها را می خواهم. من برنامه بڕێکەوتنی شەمەندەفەرەکانم ئەوێت. برنامه حرکت برنامه بڕێکەوتن. غیر سیگاری ها جگەرە نەکێشەکان. سیگاری ها جگەرە کێشان. شما باید در قطارتان را عوض کنید. ئێوە ئەبێ لە شەمەندەفەرەکەتان بگۆڕن. در تهران عوض کنید. لە تهران بیگۆڕن و یک قطار محلی سوار شوید و سواری شەمەندەفەرێکی ناوشار بن. یک قطار برای شهر تبریز در ساعت 8 است. ساعت 8 شەمەندەفەرێک بۆ شاری تەبریز هەیە. قطار شما از سکوی شماره 8 حرکت خواهد کرد. قطار شما از سکوی شماره 8
حرکت خواهد کرد. شەمەندەفەری ئێوە لە بنکەی یان لە سەکۆی ژمارە 8 بەڕێ دەکەوێت. چەند دقیقە تەخیر خواهد داشت. چەند دقیقەیەک دوا دەکەوێت. دەرەجەی 1 دەرجلۆ، پلەی 1 لە پێشەوە، دەروەسەت لە ناوەڕاستەوە، دەرئاخێر یا عەقەب لە دواوە، بلیت بڵیت. لطفاً 1 بلیت، تکایە بلیت 1. لطفاً 1 بلیت در شهر شیراز، تکایە بلیتێک بۆ شاری شیراز. رفت، چوون، بەرگەشت، گەڕانەوە. رفت و بەرگەشت، چوون و گەڕانەوە. نصف قیمت، نیوە قیمت. میخواهم 1 چیز رزرو کنم، ئەمەوێت شتێک بگرم. 1 صندلی کنار پەنجەرە. 1 صندلی کنار پەنجەرە. کورسیەک لەلای پەنجەرەوە. بالا، سەرەوە. وەسەت، ناوەڕاست. پایین، خوارەوە. آیا این سکوی قطار تهران است؟ آیا ئەمە بنکەی سەکۆی شەمەندەفەری تارانە؟ آیا این قطار شهر تبریز است؟ آیا ئەمە شەمەندەفەری شاری تەبریزە؟ آیا قطار شهر شیراز تأخیر دارد؟ آیا شەمەندەفەری شاری شیراز دواکەوتنی هەیە؟ سەکوی شماره 3 کجاست؟ سەکوی شماره 3 کجاست؟ بنکەی سەکۆی ژمارە 3 لەکوێیە؟ واگۆنی ژمارە کجاست یا کدام است؟ واگۆنی ژمارە لەکوێیە یان کامەیە؟ دەرەجە 2 پلە 2 توریستی گەشتیاری. دەرەجەی ئستاندارد پلەی ستانداردی. دەرەجە 1 پلە 1 تعطیلات آخر هفته، پشووی کۆتایی هەفتە. ببخشید ممکن است رد شوم؟ ببوره ئەکرێت تێپەڕبم. آیا این صندلی گرفته شده است؟ آیا این صندلی گرفته شده است؟ آیا ام کرسی گیراوە؟ فکر می کنم آن صندلی جای من است. وابزانم او کرسیه جێگای منە. می توانم پەنجەرە را باز کنم یا ببندم؟ ئەکرێ پەنجەرەکە بکەمەوە یان بیبەستم دای بخەم. ممکن است خواهش کنم قبل از رسیدن به شهر شیراز مرا خبر کنید؟ ئەگونجێت کات لێ بکەم پێش گەشتن بە شاری شیراز من ئاگادار بکەیتەوە. ما کجا هستیم؟ ئێمە لەکوێین؟ چه مدت قطار اینجا توقف دارد؟ شەمەندەفەرەکە لێرەیە چ ماوەیەک دەوەستێت؟ چه وقت به شهر شیراز میرسیم؟ کی ئەگەینە شاری شیراز؟ واگۆن خواب کجاست؟ واگۆنی خەو لەکوێیە؟ ممکن است به من بگویید چه موقع پیاده شوم؟ ئەکرێ پێم بڵێ کەی دابەزم؟ تەحویلی بار یان ئەساسیە، تەسلیمکردنی بارەکان یان شتومەتەکان. من میخواهم اسباب و اساسیم یا بارم را تحویل بدهم. من ئەمەوێ شتومەکەکانم یان بارەکەم تەسلیم بکەم. باربر، بربر، حمال. ممکن است اسباب و اساسیم را حمل کنید؟ ئەکرێ شتومەکەکانم بۆ هەڵگریت؟ چرخهای دستی حمل بار اسباب و اساسیه کجا هستند؟ عربانەی دەستیەکانی بار شتومەکەکان هەڵگرەکان لەکوێن؟ پاسی گەورە. کدام اتوبوس به مرکز شهر می رود؟ کام پاس بۆ ناوەندی شار ئەڕوات. برای رفتن به ایستگاه آزادی باید سوار کدام اتوبوس شوم؟ بۆ ڕۆشتن بۆ وێستگەی ئازادی ئەبێت سواری کام پاس بم؟ برای رفتن به اپرا کدام اتوبوس را باید سوار شوم؟ بۆ ڕۆشتن بۆ ئۆپێرا ئەبێت سواری کام پاس بم؟ ایستگاه اتوبوس کجاست؟ وێستگەی پاس لەکوێیە؟ ترمینال کجاست؟ گەراج یان گەراجی وەستانی پاس لەکوێیە؟ چه وقت اتوبوس به شهر سنندج میرسد؟ کی پاسەکە ئەچێت بۆ شاری سنە؟ چه
چه وقت اتوبوس به شهر سنندج می رود؟ کی پاسکه اچید بو شهری سنا؟ اولین یکمین، آخرین دوهمین، بعدی اویتر، بعد پاشان. کرایه تا چقدر است؟ کرایه تا چنده؟ آیا باید اتوبوس عوض کنم؟ آیا ابی پاسکم بگورم؟ چند ایستگاه تا هست؟ تاوی چند ویستگاه هیا؟ ممکن است به من بگویید چه موقع پیاده شوم؟ اکری به من بلی کی دابزم؟ من میخواهم ایستگاه انقلاب پیاده شوم. من اموی لویستگی انقلاب دابزم. ایستگاه درخواستی ویستگی داواکراو. ایستگاه اتوبوس ویستگی پاس. مترو شمندفری کربایی. نزدیکترین ایستگاه مترو کجاست؟ نزدیکترین ویستگاه مترو لشویا. آیا این قطار به آنجا می رود؟ آیا ام شمندفره اچت بو اوی؟ برای رفتن به آنجا کجا باید مترو را عوض کنم؟ بروشتن بو اوی لشوی به مترو کم بگورم. آیا ایستگاه بعدی آنجاست؟ آیا ویستگاه دواتر اویا؟ کام خط راه آهن به آنجا می رود؟ کم شمندفر دچت بو اوی؟ بلم، کشتی، پاپور. چه وقت فری نوعی قایق برای ما هست؟ کی فری جور بلمکه بو ایما هیا؟ چه مدت این مسافرت دریایی طول می کشد؟ ام گشت دریایی چند خاینید؟ قایق، بلم، کابین، زگای تایبتی سواربون، یک نفره یک کسی، دو نفره دو کسی، بندر، کمربند نجات، پشتوینی رزگار کردن، قایق نجات، بلمی رزگار کردن، نجات غریق رزگار کردنی نقم بو، کشتی، مسافرت رودخانه‌ای، گردش رودخانه‌ای، گشت کردن لروبار یان گران لنا روبار دا. کرسکانی تری جوزانوا. دو چرخه پاسکیل. موتور گازی، موتوری غازی، موتور که به بنزین کرده که تو پادرشیه. موتور سیکلت، موتور سیکلت. هلیکوپتر یان بالگرد کوپتر. مجانی سوار شدن، سواربون به خورایی. قدم زدن، به پیروشتن، قدم لیدن، پیاسه کردن. اتومبیل. نزدیکترین پمپ بنزین کجاست؟ نزدیکترین بنزینخانه لچویا. لطفاً باک را پر کنید. تکایا تنکی بنزینکا پربکا. بنزین بدون سرب، بنزینی خاون، بنزین ببه قرقوشم. گازوئیل، گاز. لطفاً آن را کنترل کنید. تکایا سودیری او بکا. باتری. روغن، رون. آب، او. آیا ممکن است باد تایر را کنترل کنید؟ آیا اکری هوای ناو تایکان بشکنید؟ 1.6 جلو، 1.6 بو پیشوا، 1.8 عقب، 1.8 دواوا. لطفاً تایر زا پاس را هم کنترل کنید. تکایا تایی سپیرکش جیتس بکا یا بی پشکنه.
آیا می توانید این پنسری تایر را تعمیر کنید؟ آیا اتوانی پنسری ام تایر چاک بکیتوا؟ آیا ممکن است لطفاً آن را عوض کنید؟ آیا دکره به زحمت اوی بگورن؟ تایر، لاستیک، تای سیاره، لامپ، گلوب. کجا می توانم ماشین را بدهم بشویند؟ کجا می توانم ماشین را بدهم بشویند؟ لشوی اتوانم اتومبیلکم دابنم بیشون؟ آیا اینجا ماشین شویی کارواش هست؟ آیا لیره اتومبیل شور یان غسل هیا؟ پرسیارکردنی ڕێگا. چطور می توانم به آنجا بروم؟ چون اتوانم بروم بو اوه؟ آیا این جاده یا این راه آنجا است؟ آیا اما شقام یان ڕێگای اوه؟ آیا جاده ای با شلوغی یان ترافیک کمتر هم هست؟ آیا شقامک هیا قربالغی یان ترافیک کمتر بید؟ چقدر تا آنجا راه است؟ چند ڕێگەیە تا ئەوێ؟ آیا اتوبان است؟ آیا شقامی دووسایدا؟ با ماشین پیاده چقدر طول می کشد؟ با اتومبیلی به پیاده چند دخایێنێت؟ آیا می توانم تا مرکز شهر با ماشین بروم؟ آیا اتوانم تا ناوەندی شار با اتومبیل بڕۆم؟ ببخشید، ببوورە. آیا ممکن است به من بگویید کجاست؟ آیا دکره پێم بڵێ لەکوێیە؟ این جاده به کجا می رود؟ ام شقامه بۆ کوێ ئەچێت؟ چطور می توانم به این محل یا این آدرس بروم؟ چۆن ئەتوانم بۆ ئەم شوێنە یان ناونیشانە بڕۆم؟ آیا ممکن است به من روی نقشه نشان بدهید کجا هستم؟ آیا ممکن است روی نقشه به من نشان بدهید کجا هستم؟ آیا دەکرێت لەسەر نەخشە پیشانم بدەیت کە من لەکوێدام؟ جاده را اشتباهی آمدید. بە شەقامێکی یان ڕێگایەکی هەڵەدا هاتوویت. مستقیم برو، ڕێک بڕۆ، ڕاستە ڕۆ بڕۆ. مقابل، بەرامبەر. ڕوبەڕوو، ڕوبەڕوو، بەرامبەر. عقب، پشت. پهلو یان بەغەل یان جەنب، تەنیشت. بعد از، دوای ئەوەی. پس از، لەدوای. شمال، باکوور. جنوب، باشوور. شرق، ڕۆژهەڵات. غەرب، ڕۆژئاوا. شما به اولین، تو برو بۆ یەکەمین. دووەمین تەقاطع چهارراه بروید. بۆ دووەمین چواریان بڕۆ. پیچیدن، پێچکردنەوە. از چراغ راهنمایی به دست چپ بپیچید. لە چرای ترافیک لایتەکەوە بە دەستی چەپەوە پێچ بکەرەوە. سەر پیچێ بعدی به دست راست بپیچید. لەسەر ئەو پێچەی دواتر بە دەستی ڕاستدا پێچ بکەرەوە. آن خیابان یک طرف است. ئەو شەقامە یک سایدا. شما باید به طرف دیگر برگردید یان دور بزنید. تو ئەبێ بۆ لایتر بسوڕیتەوە. به تابلوهای راهنمایی شهر تهران توجه کنید. به تابلوهای راهنمایی شهر تهران توجه کنید. سرنجی تابلوکانی ڕێنمایی شاری تاران بدە. وەستاندنی اتومبیل. کجا می توانم ماشین را پارک کنم؟ لەکوێ ئەتوانم ئۆتۆمبیلەکەم ڕابگرم؟ آیا شما در این نزدیکی ها هستید؟ آیا ئێوە لەم نزیکانەنا؟ آیا ماشین شما در این نزدیکی ها است؟ آیا ئۆتۆمبیلەکەی ئێوە لەم نزیکانەیە؟ پارکینگ، جای پارک. گەراج یان شوێنی وەستان. پارکینگ طبقاتی، پارکینگ چند طبقه. گەراجی ئۆتۆمبیلی چەند قات. ممکن است اینجا پارک کنم؟ دەکرێت لێرە بوەستم؟ چه مدت می توانم اینجا پارک کنم؟
چەندە ئەتوانم لێرە ڕای بگرم یا لێرە بمێنمەوە؟ کرایەی هەر ساعت چقدر است؟ کرایەی هەر ساعت چقدر است؟ کرێی هەر کاتژمێرێک چەندە؟ آیا شما پول خرد برای پارکومتر دارید؟ آیا شما پول خرد برای پارکومتر دارید؟ آیا پارەی وردەتان پێ بۆ پارکومتر کە پارکومتر دەستگایەکە پارەی وەستانی ئۆتۆمۆبیل لە گەراج حساب دەکات؟ آیا مأمور پارکینگ هست؟ آیا مأمور پارکینگ هست؟ آیا لێپرسراوی گەراج لەوەیە؟ خراپی یان یارمەتی لە ناو ڕێگادا. ماشینم خراب شده است. اتومبیلکم خراب بووە. ممکن است کمکم کنید؟ ئەکرێ یارمەتیم بدەن؟ از کجا میتوانم تلفن کنم؟ لەکوێ ئەتوانم تەلەفۆن بکەم؟ آیا ممکن است لطفاً یک جرثقیل یا مکانیک بفرستید؟ آیا ممکن است لطفاً یک جرثقیل یا یک مکانیک بفرستید؟ آیا به زحمت دەکرێ سلنگێک یان فیتەرێکم بۆ بنێریت؟ جرثقیل، سلنگێک، مکانیک، فیتەر. ماشینم روشن نمی شود یا استارت نمی زند. اتومبیلکم هەڵ نابێت یان داناگیرسێت، سلف ناگرێت. باتری آن تمام خالی شده است. باتریەکەی تەواو بووە یان بەتاڵ بووە. بنزین تمام کرده ام. بنزین تمام کرده ام. بنزینم پێ نەماوە. یک تایر ماشین پنچر شده است. یک تایر ماشین پنچر شده است. تایەیەکی ئۆتۆمبیلەکەم پەنچەر بووە. خراب است. خراب بووە. عیب دارد. عیبێکی هەیە. کاربراتۆر، کاربرێتەر. سیستەمی برق، سیستەمی کارەبا. چراغهای جلو، لایتەکانی پێشەوە. چراغهای بزرگ، لایتە گەورەکان. موتۆر، مەچینە. رادیاتۆر، ڕایتەر. تۆرمۆزها، ستۆپەکان. جەعبێدانندێ یا گیربۆکس، جێر. چارخ، تەگەر، مەبەست، تایە و وێڵ و بەگشتی. آیا ممکن است؟ آیا دەکرێ ماشین را به من ئەمانەت بدەهید؟ ئۆتۆمبیلەکە بە ئەمانەت پێم بدەیت؟ جەک، جەک یان بەرزکەرەوە. ئاچار، ئیسپانە، هاچەر. نزدیکترین تەعمیرگاه کۆجاست؟ نزیکترین شوێن، شوێنی چاکەرەوە لەکوێیە؟ چاکردنەوە. آیا می توانید ماشین را تعمیر کنید؟ آیا می توانید ماشین را تعمیر کنید؟ آیا ئەتوانی ئۆتۆمبیلەکەم چاک بکەیتەوە؟ چقدر طول می کشد؟ چەندی پێدەچێت؟ ممکن است یک برآورد هزینه به من بدهید؟ ممکن است یک برآورد هزینه به من بدهید؟ ئەتوانیت بەراوردی خەرجێکم پێ بدەیت؟ یان لیستێک لەو خەرجانەی کە لەنا کراوە پێم بدەیت؟ ئێستارت، سولف، وەگەرخەڕ. کلاج ئاواز کردن، کلاج گۆڕین. لولەی ئەگزۆز، لولەی دووکەڵکێش یا ئەگزۆز. باک بنزین، تەنکی بنزین. چراغ راهنما یا راهنما، گلۆپی ڕێنمایی، شارەتەکە. تۆرمۆز، ستۆپ. لێنتێق تۆرمۆز، بنسی ستۆپ. ڕۆغەن تۆرمۆز، ڕۆنی ستۆپ. چراغهای جلو، ستۆپ لایت. بوق، هۆرن. کلاج،
کلات، روغن رون، کمربند ایمنی پشتوینی پاراستن. پیاکشان دعم یان تصادف. لطفاً پلیس را خبر کنید، تصادف شده است. لطفاً پلیس را خبر کنید، تصادف شده است. تکایە پلیس ئاگادار بکەن پیاکێشان ڕوویداوە یان دەحم بووە. آن تقریباً 2 مایل دور از اینجا است. او نزدیکی 2 میل دورەوە. چند نفر مجروح شده اند؟ چند نفر مجروح شده اند؟ چند کس بریندار بوونە؟ فوراً پزشک خبر کنید. خێرا پزیشک ئاگادار کەن. فوراً یک آمبولانس خبر کنید. خێرا ئیسعافێک ئاگادار کەن. اسم و آدرس شما چیست؟ ناونیشانی تو چیه؟ شرکت بیمه شما کدام است؟ شرکت بیمه شما کدام است؟ کمپانیای بیمه ایوه کامەیە؟ نیشانەکانی ڕێنمایی ڕێگاوبان. خطر مترسی. راه فرعی مسیر انحرافی لاڕێ یان ڕێگای چەپ. خروجی دەرچوون. محل سبقت یان سبقت آزاد شونی پێش بڕچیە دەتوانی کە پێش بکەویت سبقاتی لێ بگری. از سمت چپ حرکت کنید. لەلای چەپەوە بڕۆن. از سمت راست حرکت کنید. لەلای ڕاستەوە بڕۆن. پارک ممنوع. پارک ممنوع. وەستانی ئۆتۆمبیل قەدەغەیە. محل عبور عابر پیاده. محل عبور عابر پیاده شونی روشتنی پیاده یا پیاده روی. از سرعت خود بکاهید. خێراییت کەم بکەرەوە. میدان گۆڕەپان فلکە. مدرسه قوتابخانە. ئاهستە هێواش. یەک تەرەفێ یەک سایدە. تەماشاکردنی شوێنە جوانەکان. دفتر جهانگردی یان توریستی کجاست؟ دفتر جهانگردی یان توریستی کجاست؟ نووسنگەی گەشت و گوزار یان گەشتیاری لەکوێیە؟ جاهای دیدنی مهم کجا هستند؟ شوێنە دیمەنە جوانەکان یان گرنگەکان لەکوێن؟ جاهای دیدنی مهم چه هستند؟ شوێنە جوانەکان یان گرنگەکان کامانن؟ ما ئێمە اینجا هستیم لێرەین. میمانیم ئەمێنینەوە. ئامادە ئیم هاتووین. فقط چەند ساعت تەنیا چەند کاتژمێرێک. یەک روز ڕۆژێک. یەک هەفتە هەفتەیەک. با قایق بە بەلەم. با اتوبوس بە پاسی گەورە مەشایی. پیاده بە پێ. از کجا حرکت میکنیم؟ لەکوێوە بەڕێ ئەکەمین؟ آیا اتوبوس ما را از هتل سوار خواهد کرد؟ آیا پاس لە میوان خانەکەیەوە سوارمان ئەکا؟ یان لەو میوان خانەکە را سوارمان دەکا؟ هزینه تور چقدر است؟ هزینه تور چقدر است؟ خەرجی گەڕان گەشتکردن چەندە؟ تور گەشتکردن گەڕان. آیا نهار هم حساب شده است؟ آیا خواردنی نیوەڕۆژ حساب کراوە؟ چه وقت برمیگردیم یا مراجعت میکنیم؟ چه کاتێک دەگەڕێینەوە؟ آیا در آنجا وقت آزاد داریم؟ ئایا لەوێ کاتی بەتاڵمان بەدەستەوەیە یان کاتی بەتاڵمان هەیە؟ نصف روز نیم روز. نیوەڕۆ یان نیوەی ڕۆژێک. تمام روز یەک ڕۆژێک کامل ڕۆژێکی بەتەواوی. کجاست لەکوێیە؟ کجا هەستند لەکوێنە؟ ئاکواریۆم حەوزێکی شوشە کە ماسی تێدایە بە جوانی. بورس اوراق بهادار. بورس اوراق بهادار بازاری کاغذە بنرخەکان. کتابخانه کتابخانه. مرکز شهر ناوەندی شار. سالن کنفرانس
هۆڵی کۆبوونەوە یا کۆنفرانس. باغێ وحش باخچەی ئاژەڵان یا باغی وحش. کارخانێ کارگە معمل. ساختمان بینا. آرامگاه مقبر مزار یان گۆڕ. نمایشگاه سالیانه پێشانگای ساڵانە. قەلعێ دژ قەڵا یا حەسار. کلیسا شوێنی عیبادەتی مەسیحیەکان. نمایشگاه آثار هنری پێشانگای کارە هونەریەکان یا هونەرە جوانەکان. بازار موزەخانە موزە یان مۆزەخانە. سالۆنی ئۆپێرا هۆڵی ئۆپێرا. قسمەتی قەدیمی شەهر شوێنێ کۆنی شار. کاخ تەلاری تایبەت کاخ. پارک باغی ملی باغی گشتی پارک. ساختمانهای مجلس بیناکانی پەرلەمان مەجلس پەرلەمان. مەیدان گۆڕەپان. وەرزشگاه ئیستادیۆم شوێنی وەرزش یاریگا وەرزشگا. مرکزی خەرید ناوەندی کڕین. چوونە ناوەوە مۆڵەتی چوونە ناو. ئایا ڕۆژهای جمعێ ئانجا باز است؟ ئایا ڕۆژانی جمعە ئەوێ کراوەیە؟ ساعەتی کار کاتی کارکردن. چه موقع چ کاتێک. ساعەتی کار چه موقع است؟ ساعتی کار چ کاتێکە. چه وقت بسته می شود؟ کی داخرێت. تعطیل می کند ئەبەستێت. ورودی چقدر است؟ نرخی چوونە ژوورەوە چەندە؟ ئایا تەخفیفی بەرای ئانجا داده می شود؟ ئایا کەمکردنەوەیەک ئەدرێ بۆ ئەوێ؟ گروهها دەستەکان کۆمەڵەکان. بەچێها منداڵەکان. بازنشستێها بالاترە سن 65. خانەنشینە کراوەکان لەسەر 65 ساڵەوە. دانش ئاموزان دانشجویان قوتابیەکان خوێندکارانی زانکۆ. ئایا کتابهای راهنما دارید؟ ئایا کتێبی ڕێنماییتان هەیە؟ ئایا میتوانم یک کاتالۆگ بخرم؟ ئایا ئەتوانم کاتالۆگێک بکڕم؟ ئایا میتوانم عکس بەرداری کنم؟ ئایا بۆم هەیە وێنە بگرم؟ حمل دوربین مجاز نیست. عکس برداری ممنوع. حمل دوربین مجاز نیست. عکس برداری ممنوع. هەڵگرتنی کامێرا قەدەغەیە وێنەگرتن قەدەغەیە. عکس برداری ممنوع وێنەگرتن قەدەغەیە. ورود ئازاد چوونە ناوەوە ئازادە. چ کەسێ یان چێ چی چ کاتێک چ وەختێک یان کەی. آن ساختمان چیست؟ ئەو تەلارەیە ئەو بینایە چییە؟ کیست چێیە؟ چه کەسی بود چ کەسێک بوو؟ کی بود چێ بوو؟ مهندس معمار ئەندازیاری بیناسازی. هونەرمەند. نەقاش وێنەکێش. چه کەسی آن را ساخته است؟ چێ ئەوەی دروست کردووە؟ آن چه موقع ساخته شده است؟ او که درست کراوه. چه کسی این نقاشی را کشیده است؟ چه وینه کشایه؟ او چه موقع زندگی می کرده است؟ او لکیا یعنی لکیا و جیاوه. چه موقع کی کیوه. ما به چی علاقه داریم؟ اما حزمان لچیه. عتیقه زاد شتومەکی دێرینە یا حەنتیکەکان. باستان شناسی ئاسەوارناسی جانێڤەرشناسی زیندەوەرناسی جانەڤەرناسی. پزیشکی یان تۆپ. تاریخ مێژوو. مەذهب ئاین. هونەر. مۆد شێوە. کارگر کرێکار. مکانیک تعمیرکار ماشین. فیتر چاکەرەوەی ئۆتۆمبیل. پۆستچی. کتاب فروشی. ماهیگیر ماسیگر. آشپز چێشت لێنەر. هونەرمەند. کشاورز
دهقان دامدار زودیار ورزیر معلم ماموستا آن است او قشنگ جوان دلگیر غیر قابل تصور تصوران نکراو وحشتناک ترسناک بسیار بد زور خراب بی‌نظیر فوق العاده بی‌هوتا بی‌وینا زشت ناشرین زیبا جوان رؤیایی خیالی عاشقانه عشقانه رومانتیک رومانسی وحشتناک ترسناک بد خراب عجیب سرسرهنر غیر عادی ناآسایی اسم آن چیست ناوی او چیه گل درخت در حیوان آجال گیاه جیا پرنده بالنده کوه چیو مزرعه کشتزار کلگا جنگل دارستان چوب در تیلکا پل پرد روستا دی لاده تپه گرد تپولکا خانه منزل مال یا خانو کانال آبراه کانال جوگه دست کرد آورو صخره تاشبرد دریاچه دیوار رودخانه روبر خیابان جاده شقم جاده راه ریگا باغ باغچه راه عابر پیاده ریروی پیاده آبشار تافگه دریا استراحت و تفریح پشودن و سرگرمی سینما هولشانو چه وقت شروع می شود کی دست پیدا کرد فیلم کنسرت شو آهنگ موسیقی چه مدت طول می کشد چندی پیدا چید بازه فروش بلیت کجاست دکه بلیت فروشتن لچویا امشب سینما چه فیلمی نشان می دهد امشب سینما چه فیلمی پشان اداد در تئاتر چه نمایشی اجرا می شود لهولشانو شانو نگاری دکرد آن چه نوع نمایشی است اوات زورشانو یکا اثر کیست چه نصیبتی آیا می توانید یک چیز معرفی کنید آیا اتوانید یک شد بناسینید کمدی نمایش یا فیلم خنده‌دار شانو یا فیلمی که کمدی فیلم خوب فیلمی باش فیلم موزیکال فیلمی موسیقایی نقش اول را چه کسی بازی می کند چه رول سرکی یکمی فیلم که دیاری دکد کارگردان آن کیست چه در هنره باله سما کردن کنسرت اپرا برنامه موسیقیان اپرا آیا اتوانی معرفی کنید بناسینی اپرا شانوی پیکاتو لشعر و بابت کمدی و تراژدی یعنی اپرا آیا بلیت برای امشب است آیا بلیت بو امشویا قیمت بلیت هر صندلی چقدر است نرخ بلیت هر کرسی چنده من میخواهم 2 صندلی اینجا رزرو کنم من اموید 2 کرسی لیره بگیرم برای جمعه شب بو شوی هینی برای سه‌شنبه بو سه‌شنبه من یک صندلی میخواهم من کرسی کم اوید میخواهم اموید در بالکن طبقه اول لبالکن قط یکم در بالکن فوقانی لبالکونی سروا لژ بالکن در لژ غرفه مخصوص نمایش جایی در وسط یک جا در وسط رزیگه کتابتی شانو کده شونگ لناوراز ده یک زیگه لناوراز دیده
آیا ممکن است برنامه نمایش را به من نشان بدهید؟ آیا دکری برنامه شانم ببدی؟ دستشویی یا توالت کجاست؟ دستشویی یا اودس لشویه. با عرض معذرت تمام بلیط ها فروخته شده است. با عرض معذرت تمام بلیط ها فروخته شده است. داولی بردن دکم. همه بلیط کم فروشته‌اند. لطفاً بلیط تکایه بلیط. این صندلی جای شما است. او کرسی دیگه تویه. ورزشکان. آیا هیچ نوع مسابقه ورزشی برگزار نمی شود؟ آیا هیچ نوع مسابقه ورزشی برگزار نمی شود؟ آیا هیچ پیشبرکه ورزشی انجام ندارد؟ مسابقه ماشین رانی، پیشبرکه اتومبیل لخورین. بسکتبال، یاری توپی سوتا. کرکت. مسابقه اسب دوانی، پیشبرکه اسب سواری. قایق رانی، بلم لخورین. تنس. فوتبال، توپی پیان توپین. والیبال، بالا توپی دست. مسابقه دوچرخه سواری، پیشبرچه پاسکل سواری. آیا مسابقه فوتبال در تعطیلات آخر هفته برگزار می شود؟ آیا مسابقه فوتبال در تعطیلات آخر هفته برگزار می شود؟ آیا لپشوی کوتاه هفته پیشبرچه توپی پی برای وقتیت؟ کدام تیم ها بازی می کنند؟ کم تیپانه یاری دکن. آیا ممکن است یک بلیط برایم بخرید؟ آیا دکری بلیط کم بو بکرید؟ دوست دارم، می خواهم یک مسابقه را ببینم. پیم خوشه اموید پیشبرچه که راگبی ببینم. مسابقه راگبی، پیشبرچه راگبی. ورودی آن چقدر است؟ نرخی چون جوره چنده؟ راگبی جوره ورزشه که جوره ریاض پیشبرچه که. دوست دارم، میخواهم، پیم خوشه اموید. بازی تنیس کنم، تنیس بکم. من میخواهم اسکی یا اسکیت بازی کنم. اموید یاری خزینی سر بفر یا اسکیت بکم. ورزش زستانه کن. کوهنوردی، شاخوانی. دوچرخه سواری، پاسکل سواری. دوی آهسته و طولانی، راکرنی هیواشو مودای زور. دوی استقامت، راکرنی ماراتون. اسب سواری، اسب سواری. سوارکاری یا اسب دوانی، سوارکاری یا سواربون به اسب. پاتیناز، یاری اسکی لسر سهول. اسکی خو خزاندن لسر برف. موج سواری با تخته و بادبان. موج سواری با تخته و بادبان. سواری شپولی او به تخته و بادبان. چاروکه کشتی. ویند سرفینگ، چاروکه کشتی. پیاده روی به پی رشدن. قایق رانی، بلم لخورین. شنا، ملا. آیا جای خوبی برای شکار این اطراف هست؟ آیا شونکی باش براو لم نوهیا؟ آیا جای خوبی برای ماهیگیری این اطراف هست؟ آیا شونکی باش بو راوی ماسی لم نوهیا؟ آیا برای ماهیگیری پروانه لازم است؟ آیا بو گرتنی ماسی رخصت یا مولات پیوسته؟ آیا کسی اجازه دارد در این دریاچه شنا کند؟ آیا کس بویه لم دریاچه ملب کرد؟ آیا کسی اجازه دارد در رودخانه شنا کند؟ آیا کس بویه روبرکه ملب کرد؟ آیا اینجا استخر شنا هست؟ آیا لیر حوزی ملیلیه؟ آیا استخر روباز است؟ آیا حوزکه ملوانگ کسری بطاله؟ آیا استخر سرپوشیده است؟ آیا حوزکه ملوانگ که در پشت روه؟ آیا آب آن گرم است؟ آیا آوکه گرمه؟ میزان حرارت آب چقدر است؟ پلی گرمی آوکه چنده؟ شنا کردن ممنوع، ملا کردن قدغه. ساحل خصوصی، کناری دریای تیبتی. قرق دریا یا کناری دریا. آیا ساحل ماسه‌ای
یان شنی است؟ آیا کناری دریا لماویه؟ آیا ساحل سنگی است؟ آیا کناری دریا بردیلیه؟ آیا آنجا برای شنا کردن بی خطر است؟ آیا او شوینه بو مله کردن بی مترسیه؟ آیا آنجا نجات غریق هست؟ آیا لوی لخنکان رزگار کر هیا؟ نجات غریق او کسی که لخنکان رزگار دکا. امروز دریا موجه های بزرگی دارد. امرو دریا شپولکانی گوره. چه موقع مد می شود؟ کی دریا حالدتیه؟ چه موقع جزر می شود؟ کی دریا دچونی دریایه؟ مد و جزر حالچون و دچونی دریایی. من می خواهم من اموه کرایه کنم بکره بگیرم. صندلی تاشو کرسیه بنوشته توا. قایق موتوری بلمی موتوری. قایق پارویی بلمی سول. تخته و بادبان موج سواری. تخته و بادبان شپول سواری. ویند سریفر یا فیند زرفر. پدالو قایق پدالی که با پا زدن مثل دوچرخه روی آب حرکت می کند. پدالو بلمه که با یاری دیدر دروات وکو پاسکلوایا. چوبه های اسکی روی آب. تخته های اسکی لسر آب. اشنایی و یکتر ناسین. با اجازه شما را معرفی کنم. بیارمتید تو بناسینم. این فلان است اما اویا. اسم من جمال است. نام جمالا. از آشنایی شما خوشوقتم. خوشحالم بناسینید. اسم شما چیست؟ نام تو چیه؟ ادامه دهید یا دنبال کنید. بردوام با شونی که باید رژه بده. چه مدتی است که اینجا هستید؟ چند ابه لیرید؟ آیا این اولین سفر شماست؟ آیا اما یکمین سفری تویا؟ نه، ما پارسال هم اینجا آمدیم. نه، اما پارسالش یان سالی پاریش هاتین بو ایرا. چه مدتی اینجا میمانید؟ چند ماوی لیرد امین نوا؟ آیا به شما خوش میگذرد؟ آیا خوش به ایوه دروازی یان خوش به سرد ابین؟ بله من میخواهم. بله من اموید. من خیلی دوست دارم. من زورم حزلیه. بله خیلی به من خوش میگذرد. بله زور خوشم لی دروازه. زور خوشم پیدا گذریه. نظر شما در این کشور چیست؟ بوچونی تو لباره امولاتا چیه؟ نظر شما در مورد این مردم چیست؟ بوچونی تو یا نظری تو لباره ام خلقت چیه؟ از کجا آمده اید؟ لچوی و هاتود؟ از کجا می آیید؟ لچوی و دید؟ من اهل عراق هستم. من خلقی عراقم. عراق. من عراقی هستم. من عراقیم. من ایرانی هستم. من ایرانیم. ایران. بلژیک. هلندی. آلمانیا. آیا شما ایرانی هستید؟ آیا تو ایرانید؟ انگلیزی. بریتانی. ایرلندی. اسکاتلندی. کجا اقامت دارید؟ لچونش تزید؟ آیا تنها هستید؟ آیا به تنیایید؟ من با همسرم هستم. من لگل همسرکمم. همسر خانم جن شوهر مرد همسر خانواده خزان پدر و مادر باوکودک بچه ها مندالکان پدر بزرگ بابا گوره مادر بزرگ تای گوره پسر کر دختر کت برادر برا خواهر خوشک امو مم دایی خال امه یا خاله پور خوشکی باوکو خوشکی دک دختر امه کتی پور پسر امه کری پور دختر خاله کتی پور پسر خاله کری پور لباوکوا امه خاله هر دو دبن با پور امه خوشکی باوکا خاله خوشکی دک
آیا شما متأهل هستید برای مرد بو پیاوی دلگله؟ آیا تو جنتی نه یا جنداری؟ آیا شما مجرد هستید؟ آیا تو مجردی یا بجنی؟ آیا شما بچه دارید؟ آیا مندالتان هیا؟ شغل شما چیست؟ کاری تو چیه؟ چه کار میکنید؟ چه کار اکید؟ کجا کار میکنید؟ لچه کار اکید؟ من دانش آموز، من قطابی، من دانش جو هستم، من خویندکاری زانکوم. چه رشته‌ای میخوانید؟ چه رشته‌ای اخوانید؟ مسافرتم کاری تجاری است. سفرکم کاری که بازرگانیه. آیا زیاد مسافرت میکنید؟ آیا زور سفر اکید؟ سنتی کشو هوا. چه روز زیبایی، چه روزی که جوانه، چه روزی که خوشه. چه هوای بسیار بدی است، چه هوایی که خرابه. آیا هوا گرم نیست؟ آیا هوا گرم نیه؟ آیا هوا سرد نیست؟ آیا هوا سرد نیه؟ آیا فکر میکنید آیا پیدوایا فردا بارانی می شود؟ بیانی باران دبارد یا بارانی ابید؟ می بارد ابارد. روز زیبایی، روزی که جوان. باران باریدن، باران بارین. برف باریدن، بفر بارین. پیشبینی هوا چیست؟ پیشبینی هوا چیه؟ سائقه یان برق، هور بروسکه، هور ترشقه. تندر، آسمان غرنده، هور گرمه. تگرگ، ترزه. آسمان، آسمان. آب و هوا، آب و هوا. یخ، سهول. ماه، منگ. طوفان تندری، طوفان و رهیله. طوفان با رعد، رهیله یان طوفان به هور بروسکه. ستاره، استیره. طوفان، طوفان، زریان. یخ بندان، سهول بندان. باد، با هوا. ابر، هور. خورشید، خور. باران، باران. بنگ هشتکن. آیا میل دارید شام را با ما در آنجا صرف کنید؟ آیا میل دارید شام را با ما در آنجا صرف کنید؟ آیا حضدکی نانی ایواره لگل ایمل لبی بخوید؟ با اجازه شما بیرمتی ایوه. با اجازه شما را برای نهار دعوت می کنم. بیرمتی ایوه تو بونن یورو بانکش دکم. آیا بعد از ظهر برای نوشیدن تشریف می آورید؟ آیا بعد از ظهر برای نوشیدن تشریف می آورید؟ آیا دو نیورو تشریف دهنی بخورنه و یک میهمانی هست. میوانیه که. آیا می آیید؟ آیا دین یا آیدید؟ متشکرم، سپاس دکم. لطف دارید، خوشویستید، لطفت یا. محبت دارید، برزید، خوشویستید یا. عالیه، زور باشه. با کمال میل می آیم، با پری خوشحالی و دیم. چه وقت باید بیایم؟ دبه کی بیم؟ ممکن است که دوستی را همراه خود بیاورم؟ اکری هورک شکل خون بهینم. متاسفم و داخوه ما باید برویم. اما ابی بروین دفعه بعد زاری دهاتو. شما باید به دیدن ما بیایید. تو ابی بید بسردر من. متشکرم، سپاس دکم. بعد از ظهر خیلی خوبی است. پاشنی و روی که زور خوشه. کد دانن بو چاپی کتن. آیا امروز بعد از ظهر وقت آزاد دارید؟ آیا امرو پاشنی و رو کتی بطالت هیا؟ آیا میل دارید امشب با من بیرون بیایید؟ آیا پت خوش امشب لگل من بیت دروا؟ آیا میل دارید آنجا بروید؟ آیا پت خوش بو اوی بروید؟ من آنجا را به خوبی می شناسم. من اوی زور باش اناسم. آیا می خواهید به سینما بروید؟ آیا اتبت بروید بو سینما؟ آیا بروم ماشین سواری؟ آیا برم بو لخرونی شوفری یا ماشین سواری؟ آیا بروم ماشین سواری کنم؟ آیا برم شوفری بکم؟ کجا باز همدیگر را ملاقات کنیم؟ لچو سامان بکتر بکه تو دوباره. من شما را از هتلتان سوار می کنم. من تو لمیوخانه که سوار دکم. ساعت 8 به شما زنگ می زنم. کجمیر 8 تلفونت بودکم. یعنی پیمندیت بودکم.
آیا شما را به منزل برسانم؟ آیا بتگیرم و مالوا؟ آیا می توانم شما را دوباره ببینم؟ آیا اتوانم دوباره ببینم؟ شماره تلفن شما چند است؟ شماره تلفنی تو چنده؟ با کمال میل. با پری خوشحالی و متشکرم، سپاس دکم. متشکرم ولی گرفتاری دارم. سپاس دکم بلام کشمه. نه علاقه ندارم. نه حزم لینیه. متشکرم، سپاس دکم. تنهایم بگذارید. بتنیم زیب هیلن. میخواهم تنها باشم. از دکم بتنیم. متشکرم، خیلی عالی بود. سپاس دکم، زور باش بو. خیلی به من خوش گذشت. زور خوشم را باردی، زور بی خوش گذره. آیا منتظر کسی هستید؟ آیا تصورانی کسی کن؟ یک نوشیدنی برایتان بگیرم، خواردنوی یکتن با ورگرم. آیا اشکالی دارد اگر اینجا بنشینم؟ آیا گرفتک هیا اگر لیره داب نشم؟ آیا فارسی من اینقدر بد است؟ آیا فارسی که من امانده خرابه؟ چرا شما میخندید؟ بوزی توپی اکنید. ببخشید، آیا کبریت یا فندک دارید؟ ببور آیا شقرته یا شمسه یا چرخت هیا؟ آیا سیگار میکشید یا میخواهید؟ آیا سیگار اکشید یا اتوید؟ آیا اشکالی دارد اگر سیگار بکشم؟ قیناکات یا مشکلی که نه اگر سیگار بکشم یا سیگار بخوم؟ دکانکان و فروشگاهکان. چه وقت داروخانه باز می شود؟ چکاتک درمانخانه تکریتوا. چه وقت داروخانه بسته می شود؟ چکاتک درمانخانه دا آخرت. داروخانه درمانخانه. نزدیکترین داروخانه کجاست؟ نزدیکترین درمانخانه لشویه. مغازه عتیقه فروشی، دکانی عتیقه فروشی یاش دکان و بنرخ فروشتن. داروخانه درمانخانه. نانوایی نانوا. نانوایی و قنادی، نانوایی و شیرینی خانه. گل فروشی، گل فروشی. کتاب فروشی، کتاب فروشی. مغازه الکتریکی، دکان کهربایی. دوربین فروشی، کامera فروشی یا دوربین فروشی. میوه فروشی، میوه فروشی. سبزی فروشی، سبزی فروشی. ساعت سازی، ساعتی. لوازم خانگی فروشی، شونی فروشنی پیداوستکانی نومال. زواهر فروشی، زرنگر یا زواهر فروشی. نوشت ابزار فروشی، لوازم التحریر فروشی. پراوگاه یا قرطاسیه. فروشگاه لباس، فروشگاه جلوبرگ. لباس فروشی، جلوبرگ فروشی. دکه، کیوسک روزنامه فروشی. دکه یا کشک روزنامه فروشی. خاروبار فروشی، وشک فروشی. بقالی، بقالی. بازار. فروشگاه وسایل موسیقی، فروشگاه امری موسیقی. وسایل موسیقی فروشی، امری موسیقی فروشی. فروشگاه کفش، فروشگاه پیلاو. کفش فروشی، پیلاو فروشی. سیگار فروشی، زگر فروشی. قصابی، قصابی یا گوشت فروشی. شکلات و آب نبات فروشی، چکولدی و مصاصه فروشی. اسباب بازی فروشی، شتومک یاری فروشی بو مندالان. اسباب بازی یاری مندالان. فروشگاه وسایل ورزشی، فروشگاه پیداوستی ورزشی. فروشگاه بزرگ، فروشگاه گوره. سوپرمارکت، سوپرمارکت. دست دوم فروشی، کن فروشی. فروشگاه کالای دست دوم، فروشگاه کلوپلی کار کردو یا دست دو. مرکز خرید، نواندی کرین. حراج به علت بسته شدن مغازه. حراج به بونه دخصنی دکانه و حراج به علت تغییر شغل. حراج به بونه گورنی ایشه و حراج. حراج. هندگ لپیداویستی کن و خدمتگزار کن. بانک، بانک. کتابخانه، کتابخانه. دفتر اشیاء گم شده، نوسنگی کلوپلی ونبو. دامپزشک، پزشکی تندرستی، آجال. عکاسی، وینگر. ساعت سازی، ساعتی. سلمانی،
آرایشگاه سرتاشخانه آرایشگاه. خیاطی دوزندگی برگدرو یا خیاط. نمایشگاه آثار هنری پیشنگی بر همه هنری کن. خیاطی زنانه دوزندگی زنانه برگدروی جنانه یا خیاط جنانه. کلانتری بنکی نشنی تاوان. قرارگاه پلیس بنکی پلیس. پستخانه یا دفتر پست دایره پست. آژانس مسافرتی نوسینگی گشتیاری. دفتر خدماتی مسافرتی نوسینگی خدمتی گشتیاری کن. آرایشگاه آرایشگاه. سالن زیبایی سالن جانکاری. اتو بخار اتوی هلم. پمپ بنزین خانه. صرافی دراو گوروا. دستواژه زراو گشتی کن. کجا شوی کجا میتوانم آن را بخرم؟ لچو اتوانم او بکرم؟ کجا میتوانم یک چیز پیدا کنم؟ لچو اتوانم یک شت پیدا بکم؟ محل اصلی خرید کجاست؟ شونی سرکی کرین لچویا؟ آیا فروشگاه بزرگ اینجا هست؟ آیا فروشگاه گوره لیره هیا؟ چطور میتوانم به آنجا بروم؟ چون اتوانم برام با ایوه؟ خدمات سرویس خدمت گذاری. آیا ممکن است کمکم کنید؟ آیا دکره یارمتیم بدهید؟ من دنبال بدوی آن میگردم او دگرم. من دنبال آن میگردم من بدوی او دگرم. دارم نگاه میکنم. خریکم تماشا اکم یا سیرکم. آیا شما دارید؟ آیا ایوه هتنا؟ آیا شما میفروشید؟ آیا ایوه ایفروشید؟ یعنی ایفروشید. من آن را میل دارم. من حزم لوا. من آن را میخواهم. من اوم اوید. آیا ممکن است آن را به من نشان دهید؟ آیا دکره اوم پی نشان بدهید؟ این اما آن اوا. آن یکی که در ویترین است. او یکی اوی که لزم خانه که دایا لنا ویترین که دایا. توضیح مشخصات کالا رونکرنوی تایبەتمەندەکانیش تومت. من میخواهم که من اموید که باشد بید قشنگ جوان شیک رکوپیک رنگ روشن جدید نوع امروزی بابتی امروی اصل بنما محکم با دوام قایم خوراگر. من چیز خیلی گران را نمیخواهم. من شتی زور گرانم نوید. پهن باریک کوتاه کرد بلند درش بیزی هلکه‌ای مستطیلی شکل لکشه‌ای گرد کروی خر یان بازنایی مربع چهارگوشه. من آن را ترجیح میدهم. من اوم پیوشتره. من آن را بیشتر دوست دارم. من اوم زیادتر خوش اوید. آیا ممکن است چیزی دیگری نشانم بدهید؟ آیا دکرشتی که ترم پیشان بدهید؟ آیا شما چیز بهتر ندارید؟ آیا توشتی باشتر نیا؟ بهتر باشتر ارزانتر بزرگتر گورتر کوچکتر بچوکتر. این خیلی بزرگ است اما زور گوره. بزرگ گوره کوچک بچوک تیره تاریک روشن. قیمت آن چقدر است؟ نرخی او چنده؟ من متوجه نمیشوم. من تیناگم. لطفاً آن را یادداشت کنید. تکایه او بنوسا. من نمیخواهم بیشتر از آن. من نمی‌وید زیادتر او تومان خرج کنم. تمن خرج کم. من نمیخواهم بیشتر از آن تومان خرج کنم. من نمی‌وید زیادتر او پاره خرج کم یا تمن خرج کم. تصمیم گیری برگردن. من این را میبرم. انتخاب میکنم. من اما ابم یعنی حالی ابجرم. نه این را نمیخواهم. نه امام نوید. من رنگ طرح آن را دوست ندارم. من حزم لرنگ و شیوه او نیا. آن چیزی نیست که من دقیقاً میخواهم. اما اوشتنیه که من بتواوی اموید. چیزی دیگری لازم است؟ شتکی تر پیوسته؟ نه متشکرم کافی است. نه سپاس دکم بسا. سفارش دادن دعوا کردن. آیا ممکن است آن را برای من سفارش دهید؟ آیا دکره او با من دعوا بکید؟ چه مدت طول خواهد کشید؟ چند موعد خیانت تحویل تسلیم کردن؟ آیا آن را به هتل تحویل می دهید؟ آیا تسلیم میوانخانه اکی
لطفاً آن را به این آدرس یا نشانی بفرستید. تکایە ئەو بەم ناونشانە بنێرە. آیا مشکل گمرکی برایم ایجاد می شود؟ آیا گرفتی گمرگیم بودت پیشوا؟ آیا گمرک از من ایراد می گیرد؟ آیا گمرک بیانو لمن اگرید؟ پرداخت، پردن. قیمت آن چقدر است؟ نرخ او چنده؟ آیا می توانم با آن پرداخت کنم؟ آیا دتوانم با او پارەکەم بدەم؟ کارت اعتباری، کارتی بڕوانامە، چک مسافرتی، چکی گشتیاری. آیا پول خارجی یا ارز قبول می کنید؟ آیا پاره خارجی یا دراوی بیانی وردگرید؟ آیا باید مالیات بر ارزش افزوده پرداخت کنم؟ آیا باید مالیات بر ارزش افزوده پرداخت کنم؟ آیا به بعضی لراده بدر بدم؟ فکر می کنم در صورت حساب اشتباهی هست و بزنم لیست حساب کده حالا یک هیا. آیا ممکن است رسید قبض به من بدهید؟ آیا دکری رسیدی که بدهی به من؟ لطفاً ممکن است یک ساک به من بدهید. تکایە دەکرێت زانتارێک بدەیت بە من. لطفاً ممکن است آن را برای من بپیچید. تکایە دەکرێت ئەو بۆ بپێچێەوە. آیا می توانم کمک کنم؟ آیا اتوانم یارمەتیت بدەم؟ چه می خواهید؟ چه دەوێت؟ معذرت می خواهم اصلا نداریم. دەوێت بردن دەکەم هەر نیمانە. موجود نداریم. نیمانە یا لەمان نییە. آیا می توانیم آن را سفارش بدهیم؟ آیا اتوانین او دعوا بکنین؟ آیا آن را از خودتان میگیرید یا ما آن را برایتان بفرستیم؟ آیا او خودتان وریدگرین یا بوتان بنیرین؟ بفرمایید. فرمون. آن چقدر تومان است؟ او چند تومانه؟ ناراضی از خرید. بگلیبون لکرین. آیا ممکن است لطفاً این را عوض کنم؟ آیا دکرت که اما بگورم؟ من میخواهم این را برگردانم یا پس بدهم. من اموید او بگرن یا بدم او. من میخواهم پولم را پس بگیرم. من اموید پارکم ورگرم او. بفرمایید. فرمو. اما رسیده. در فروشگاه بزرگ، لفروشگاه گوره. کجاست؟ لچویا. در کدام طبقه؟ لکم نهم. کدام قسمت؟ کم باش. کجاست؟ لچویا. صندوق. آسانسور بالابر یا مسعده. پله برقی قدر مکربایی. پلکان پله ها. قدر مکان. خروجی در چون دروا. ورودی هاتن ناوا. در خروجی اضطراری. درگاه در چونی کتوپر. در مخانه عمومی گشتی. نزدیکترین داروخانه شبانه کجاست؟ نزدیکترین درمانخانه شبانه لچویا. چه ساعتی داروخانه باز می شود؟ چه کجمرک درمانخانه اکرتوا؟ چه ساعتی داروخانه بسته می شود؟ چه کجمرک درمانخانه که در آخرت؟ الف دارو باند، نوار زخم بندی. الف درمان و بندت. سرفه کوخه. سردرد سرشه. تب یونزه زور برزبونوی پلی گرمی لش تای زور. سوء هاضمه تکچونی گده. گزیدگی حشره پیودانی میرو. تب تالهیاتن. تهوع دل به هم خوردگی. هلنزدان رشانوا دل به یک دهاتن. بیماری ناشی از مسافرت، نخوشی به های سفره و اختلال در معده تکچون لگده ده یا دلکزا. سرماخوردگی علامت. آفتاب سوختگی خور بردن سوتانوا به هتو. آیا می توانم بدون نسخه دکتر این داروها را بگیرم؟ آیا می توانم بدون نسخه دکتر این داروها را بگیرم؟ آیا اتوانم به نسخه دکتر ام در منانه را بگیرم؟ آیا شما داروهای همئوپاتیک دارید؟ آیا تو درمانی همئوپاتیک هیا؟ همئوپاتیک جور درمانک. من آن را می خواهم. من اوید. چند تا آسپرین، چند دانه حبی آذر، چند تا کاندوم یا کاپوت، چند دانه کندوم یا کندوم، شربت سینه، شروبی کوخه، داروی ضد حشره، درمانی جمرولا، چند تا داروی آرام بخش، چند دانه درمانی آرام بخش، چند تا قرص مکیدنی گلودرد، چند دانه حبی مجیم بو قرگیجا، دماسنز، حرارت سنز، گرمی پیو، داروی ضد تب، تبور، درمانی دژی برزبونوا،
گرمیلش یان تیور قطره بینی قطره لود قطره چشم قطره چاو قطره گوش قطره جوی کریمی داروی ضد درد درمانی دژ آزار مسکن آرام بخش چسب زخم لازگی برین یا نظام باند نوار زخم بندی کشی باندج یم برین پیچ چند تا قرص خواب چند دانه حبی خو چند تا قرص چند دانه حب گاز تنظیب لفاف چند تا ویتامین چند دانه ویتامین چند تا قرص جوشان چند دانه حبی هلسون فقط برای استعمال خارجی تنها بو پیست بکردید سم جهر وسایل بهداشتی و آرایشی شتومکی تندرستی و جوانکاری من آن را می خواهم من اوت داروی بند آورنده خون درمانی راگرتنی خوین اتکلون قولانیا بعد از اصلاح صورت بودوی ایرشتاشین چند تا نمک حمام چند خوی حمام لوسیون بدن ماده کشیده بو پرهیزگاری لش بابت جوانکاری برای پوست خشک با پیستی وشک معمولی عصایی چرب چور کرم پودر بودره کرم روز کرم روش کرم شب کرم شو کرم پاک کننده کرم پاکروا ضد بو بون برا اسپری بدن دژیبون دیودورانت سپرایلش پودر صورت بودروی دموچاو سپیایی قلایی بکردن کرم دست ماتیک روژ لب سوراوی لیو ماتیکی لیو لوازم آرایش پدابستی جوانکاری دهانشو یا غرغره آورادن لدم یا غرغره کردن بروس ناخون امری پاکرنوی نینوک لاک ناخون بوی نینوک قیچی ناخونگیر نینوک بیر یا نینوک جیر خط چشم خط چاو سایه چشم سیبری چاو چند تا دستمال کاغذی چند دانه دست سر یان کلینکس عطر بونی خوش عطر پودری جوانکاری تیغ ریش تراشی موس ریش تراشین مسواک فلسه دیدن خمیری دندان هویری دیدن یا معجونی دیدن دستمال کاغذی توالت دست سر یا کاغذی تیبتی او دست کرم مخصوص پا کرمی تیبت بوقت مداد ابرو قلم بویه چاو صابون کرم برنزگی کرم ضد آفتاب سوختگی کرمی درجی خور روغن برنزگی روغن ضد آفتاب سوختگی رونی زیتی درجی خور برای موهای شما با موکنی و یان تو شامپوی خشک شامپوی وشک شامپو برای موهای خشک شامپو با موی وشک برس مو شانه یان فلسه مو سنجاق سر توقی سر ژل موی سر زیلی موی سر اسپری موی سر سپرای موی سر رنگ مو یان مژ شانه شامپو برای موهای رنگ شده شامپو با مو رنگ کراوکان یک شامپو برای موهای شامپو یک با موکنی خشک وشک معمولی عصایی چرب چوری برای بچه ها با مندالان غذای بچه خوراکی مندال چند تا پوشک چند دانه دیبی شوشه شیر پستانک ممکمش کتاب فروشی پراوگا یان پراویزگا نزدیکترین کتاب فروشی کجاست نزدیکترین کتاب فروشی لچویا کتاب فروشی نوشت افزار فروشی پراویزگا یان بابت پراویزگا فروشی دکه یا کویسکی روزنامه فروشی دکه روزنامه فروشی کجا میتوانم یک روزنامه بخرم لچوی اتوانم روزنامه یک بکرم بخش کتاب های راهنمای کجاست بخش کتاب راهنمایی لچویا بخش زبان خارجی کجاست بخش زبان خارجی لچویا آیا کتاب های دست دوم دارید آیا کتابی به کارهاتو یا دست دو تنها کار کردو من یک رمان
انگلیسی میخواهم. من رومانه که انگلیسی میوید. من دفترچه میخواهم. من دفترچم دوید. دفترچه راهنمایی آدرس، دفتر رنمایی ناونشانکان، دفتر خاطرات، دفتر یادآوری، دفتر یادداشت، دفتر یادداشت، دفتر سررسید، دفتر سالانه. چند تا کارت تبریک، چند دانه کارتی پیروزبایی، خودکار قلمزف، یک دسته کاغذ یادداشت، بسته کاغذ یادداشت یانوسین، کتاب، چند تا کاغذ نامه، چند دانه کاغذی نامه، چند تا کاغذ کادو، چند دانه کاغذی پیچانوی دیاری یان کادو، چند تا کاغذ کربن یان کپی، چند دانه کربن یان که با کپی بکرده، داستانی پلیسی، چند تا پاکت، چند دانه ظرفی نامه، چند تا تیک یا برچسب، چند دانه کاغذ یا لزگه ادرکه لکلوپر بوناساندن و دیارکردن نرخکی، کتاب دستور زبان، کتاب رزمان، جوهر، مرکب، تقویم، روزمیر، کتاب ویژه بچه، کتاب تایبەت منداڵان، چند تا مداد رنگی، چند دانه قلم بویا، روزنامه، گچ، تباشیر، نقشه، چسب کتیره یان تیپ، خطکش، راسته، دفتر یادداشت یان نوسین، چند تا گیره کاغذ، چند دانه جیره کاغذ، نقشه خیابان ها، نقشه شقامکان، مداد، قلمدار، کتاب مصور یا کتاب کودکان، کتاب بینه‌دار یا کتاب مندالان، کتاب راهنما، کتاب رانمایی، کاغذ ماشین تحریر، کاغذ امری نوسین یا رایز، چند تا ورق بازی، چند دانه کاغذ یاری کردن، مجله، گوور، فرهنگ لغت، فرهنگ زمان، واژه‌نامه، گوشه‌نامه، انگلیسی فارسی، جیبی، جیرفانی، ماشین حساب جیبی، امر حساب جیرفانی یا حساب حاسبه جیرفانی، امری یعنی پیوستگانی کهربایی. آیا این برای باتری دارید؟ آیا آمد با باتری هیا؟ آیا برای این باتری دارید؟ آیا باتریت با اما هیا؟ این خراب شده است. اما خراب بوا. آیا می توانید آن را تعمیر کنید؟ آیا اتوانید ترکیب کیتوا؟ آیا ممکن است طرز کار آن را به من نشان دهید؟ آیا دکر شوی کارکردنکی اون پیشنهاد بدهید یا شوی کارکردنکی پیشنهاد بدهید؟ من یک نوار ویدیو می خواهم. من شریطی که ویدیو آمد کرایه کنم. بکره، ضبط صوت، تحصیل، دستگاه ضبط صوت، امری تسجیل کردنی دن، باتری، پاتریان پیل، مسواک برقی، فلسه ددانی کهربایی، سشوار، امری خامه کردنوی قش مزفیفه، لامپ، گلوب، چند تا گوشی هدفون، چند دانه هدفون یا امری گوجو گرتن لدنگ بکردید، چراغ، چند تا بلندگو، چند دانه بلندگو یا مکبره، گرامافون یا قوان، رادیوی ماشین یا اتومبیل، رادیوی دستی، اتوی سفری، اتوی بچوگی، اتوی منالان، ریشتراش یعنی ماشین ریشتراشی، امری ریشتاشین، تلویزیونی رنگ، ادپاتور رابط، محاوله تزیلو هر امریکی تر، تقویت کننده صدا، بهز کردنی دنگ، امپلیفایر، نوار ویدیو، شریطی ویدیو، ساعت زنگدار، ساعت شماته دار، ساعت جرسدار که جرسی هبه، فیوز، کامera فروشی. من یک دوربین اتوماتیک میخواهم. من کامره کی اتوماتیک میوید. اتوماتیک یعنی خودکار، ساده، ارزان. لطفاً چند تا دوربین فیلم برداری یا ویدیویی به من نشان بدهید که چند کامره کی ویدیوم به نشان بده. آیا دفترچه راهنما یا بروشور دارید؟ آیا دفترچه راهنمایی یا بروشورت هست؟ دفتری که بچوکه آدرس و نشانی گرینگی تیدا انوسرد. چند عکس گذرنامه‌ای میخواهم بگیرم. اما چند وینه که با پاسپورت و یا گذرنامه بگیرم. فیلم های دوربین عکاسی و فیلم برداری
فیلم های دوربین عکاسی و فیلم برداری. فیلم مکانی کامرای وینگرتن و وینگرتنی ویدیویی. من برای این دوربین فیلم میخواهم. من فیلم کم با ام کامرای اوید. من میخواهم من اموید. سلاید رنگی، سلاید رنگاورنگ، فیلم رنگی، فیلم رنگاورنگ، فیلم نگاتیوی رنگی، جامی فیلم رنگاورنگ، فیلم سیاه و سفید، فیلم رش و سفید، دیسک فیلم، فیلمی دیسکی یعنی سیدی، حلقه فیلم، زنجیره فیلم یعنی حلقه فیلمی وینه، فیلم 24-36 عددی، فیلم 24 و 36 دانه‌ای. این اندازه ام اندازه، این شماره ام شماره. سرعت زیاد، خیرایی زور، با سرعت زیاد لگل خیرایی زور. نوع مناسب نور روز، زورگ بو نگرتنی روش بکار بید. چه وقت عکس ها حاضر خواهد شد؟ چکات گوینه کن آماده ابن. من آن را می خواهم. من امم اوید. باتری یان پیل، کیف دوربین، جانتا و کیف کامرا، فیلتر برای رنگی، با رنگ و رنگ، فیلتری یو ای یا یو ای، فلاش دوربین، فلاش کامرا، چند تا لامپ فلاش، چند دانه گلوبی فلاش، لنز یا عدسی یا لنز زاویه باز، عدسه که گوشکانی کراوه بید، لنز آفتابی، عدسه هتاوی. چاکردنەوە. آیا می توانید این دوربین را تعمیر کنید؟ آیا اتوانی ام کامرای چاک بکەیتەوە؟ فیلم گیر کرده است. فیلم تێدا گیر کردووە. آن عیب پیدا کرده است. او خراب بووە. مسافت یاب یا مسافت سنج، دوری پیو یا ماوەی پیو، ئامێری لیڤڵ، نور سنج، ڕۆشنایی پیو، زەمیمەی فلاش، واری فلاش یان ربطی فلاش، پێلک زەن، پێڵوو لێدان، بەندان یا شاتر، چاوتروکان، دوگمەی جلوبەرەندەی فیلم، دوگمەی بردنە پێشەوەی فیلم، پیچەندەی فیلم پێنج، بەندان یا شاتر، چاوتروکان کە لە نێو کامێرەدا بەکاردێت. زەڕینگەر و ساعەتی. لطفاً ممکن است آن را ببینم؟ تکای اکره او ببینم. چیزی از طلا، شتێک لە ئاڵتون، چیزی از نقره، شتێک لە زیو، چیزی از طلا یا از نقره میخواهم، شتێکم لە ئاڵتون یان لە زیو ئەبێت. من یک هدیه کوچک برای او میخواهم. من دیارێکی بچووکم بۆ ئەو ئەوێت. من چیز خیلی گرانی نمیخواهم. شتێکی زۆر گرانم ناوێت. آیا این طلا است؟ آیا ئەمە ئاڵتونە؟ طلا، ئاڵتون، نقره اصل، زیوی اصل، آب طلا داده شده، زاخاوی ئاڵتون یان دراوە. آب نقره داده شده، زاخاوی زیو دراوە. چەند قیرات است؟ چەند قیراتە؟ یەکێکی ئاڵتونی پێدە پێوەن وەکو حەیار. آیا می توانید این ساعت را تعمیر کنید؟ آیا اتوانی ام ساعت چاک بکەیتەوە؟ آن جلو می رود، او پیش دەکەوێت. آن عقب می ماند، او دو ئەکەوێت. من فەندەک می خواهم. من چرخم ئەوێت. فەندەک، چرخ، سیگار، جگەرە، دەستبەند یان بازن، ساعت موچی، ساعتی دەستی، ساعت جیبی، ساعتی بەرباخەڵ یا ساعتی که لەناو باقەڵ دەکرێت، بەندی ساعت، قەشی ساعت، زەنجیری ساعت، زنجیری ساعت، بەزۆ ساعتی موچی، ساعت جگە لە ساعتی دەستی، سەلیب یان خاچ، چەند تا گوشوارێ، چەند دانە گوارە، کوارتز، بەردێکە لە شاخ هەیە وەکو شوشەوایە، زەدی ئافتاب، دژی ئا یان خۆر، زەدی ئاب، دژی ئاو. آن چه نوسنگی است؟ ئەوە چ زۆرە بەردێکە؟ کڕۆم، کانزایەکە کە زۆرە بەردێکە. ئەلماس، کەلوپەلی پێداویستی لە ئوردوگادا. میخواهم آن را کرایه کنم. ئەمەوێ ئەو بەکرێ بگرم. من آن را میخواهم. من ئەوم ئەوێت. مایع ظرفشویی، زاهی یان ڕێکە،
کاغذ قلعی زور کاغذ که سوره بو برجاندنی گوشت لناو فرنیدا بکارده هندرد. در باسکن یا قوطی باسکن قوطو هل بسکره یعنی او زور وسیله که قوطو هل بسکرانه. گاز بوتان پیکنیکی غاز بوتان پیکنیک یا پنینه. چکش اسپری حشره کش یا حشره کش درمانی میروله. چند تا شمع چند دانه موم. کیسه یخ ظرف یا کیسه سهول. چراغ سره. دوشک بادی دوشکی هوا. پمپ بادی یا هوا پمپی با یا هوا. چند تا کبریت چند دانه شقرته. چند تا دستمال کاغذی چند دانه دست سری یا دستمال کاغذی. سر سفره سفره. پارافین ماده که رنگ سپیل رونی نوت برهم دهندرد. سبد یا زنبیل پیکنیک زنبیلی که بچوک بالگرتنی چطومک بو سیران. کیسه پلاستیکی کیسه نیلون. جعبه غذا صندوق خوراک کوله پشت. کیسه خواب چادر یا خیمه چادر. تناف ریسمان بند نخ. تناف یانبن یاندر دزو. فلاسک آب ترموز او. پودر لباسشویی تایت زلشورین. چراغ قوه لایت. چاقوی جیبی چاقو جیرفان هلگریان او چاقو کلانو جیرفان دا تگیریتو. قاشقها کوسککان. چاقوکان. قاشقهای چای خور کوسکی چایی. چنگالها چتالکان. لیوان دستدار لیوانی دستگدار. بشقابها دوریکان. فنجانها فنجانکان پیالا. نعلبکی ها جیر پیالکان. جلوبرگ پوشاک. کجا یک مغازه خوب لباس فروشی وجود دارد؟ لچوی دکانی که چاکی پوشاک فروشی هیا. یک پولیور برای او میخواهم. پولیور یک بو او اوید زور زلیکت زور لباسه که. یک خانم جنک یک آقا پیاوک یک پسر کرک دختر 10 ساله کسکی 10 ساله. آن یکی را توی ویترین او دانه نو جمخانه که نو ویترین میخواهم اموید. چیز قدیمی شتی کن جدید را ترجیح میدهم تازم پی باشتره. پیوانه سایز یان جماره. کوچک بچوک متوسط ناوند ناوراست. بزرگ گوره خیلی بزرگ زور گوره. بزرگتر گورتر کوچکتر بچوکتر. من سایز 38 را میخواهم. من سایز 38 الگرام یاندم امید. من سایز 28 را برمیدارم. من سایز 28 الگرام. اندازه های اینجا را نمیشناسم. نزانم اندازه کانی ایرد چونن. آیا ممکن است اندازه مرا بگیرید؟ آیا اکری اندازم بگیرید؟ رنگکان زرد تیره یا بژ زردی توخ لقوی کالتر. آبی شین. قهوه‌ای زرد. طلایی آلتونی. خاکستری یا توسی رصاصی. سبز ارغوانی روشن. بنفش یا بنوش یان پرتقالی نارنجی یا پرتقالی. قرمز صورتی پمایی. فیروزه‌ای یا فیروزه‌ای. بنفش و نوشه‌ای. سفید سپی. نقره‌ای زیوی. سیاه رش. تیره تاریک. روشن طرحدار شیوه‌دار. گلدار. چهارخانه خال. راه خط. ساده. آیا چیزی از جنس پنبه یا نخ دارید؟ آیا شتکت یان پوشاکت هی لپمو یان دزوبیت؟ من روشنتر میخواهم. من روشنتر یا روناکترم ابد. روناکتر یا روشنتر. تیرتر یا تاریکتر. چیزی
رنگارنگ شتێکی ڕەنگاوڕەنگ من ڕەنگێ دیگەری من ڕەنگێکی ترم میخواهم ئەمەوێت من ڕەنگێ دیگەری میخواهم من ڕەنگێکی ترم ئەوێت ڕەنگێش را دوست ندارم ڕەنگەکەیم خۆش ناوێت یان بەدڵم نییە چیزی از جنس گاباردین میخواهم شتێکم ئەوێت لە جۆری گاباردین جۆرە قماشێکە پەشمێ شتۆر خوڕی وشتر پەمبێ پەموو نەخ دەزوو چەرم تارتان پارچەی ئیسکاتلەندی تارتان قماشێکی ئیسکاتلەندیە کە پێی دەڵێن تارتان پەشم خوڕی ئەوریشم ئایا این پەمبێ است ئایا ئەمە پەمۆیە پەمبێ یان نەخی خالص پەموو یان دەزووی تەواو ئایا ساختی داخل کشور است ئایا دروستکراوی ناوخۆی وڵاتە ئایا ساختی خارجی کشور است ئایا دروستکراوی دەرەوەی وڵاتە ئایا کار دەست است ئایا دەست نیوێتی ئەو ئایا میتوانم آن را با ماشین لباسشویی بشویم ئایا میتوانم آن را با ماشین لباسشویی بشویم ئایا ئەتوانم ئەوانە بە غەسالە بشۆم دارای رنگ ثابت خاوەنی ڕەنگێکی نەگۆڕ چروک نمیشود چرت و لۆت نابێت بشور و بپوش بشۆرە و لەبەریکە من 2 متر از این پارچه میخواهم من 2 مترم لەو پارچەیە دەوێت قیمەتی هەر متری ئان چقدر است نرخی هەر مترێک چەندە 1 سانتیمترێک 1 مترێک 3 متر و نیم 3 متر و نیو ئایا ئەندازێ است ئایا پێوانەکە تەواوە ئایا میتوانم آن را پڕوو کنم یا بپوشم ئایا ئەتوانم ئەو تاقی بکەمەوە یا لەبەریکەم جای پڕوو کۆزاست شوێنی خۆگۆڕین لە شوێیە ئایا ئاینێ هەست یا دارید ئایا ئاوێنێ لێیە یان هەتانە کاملەن ئەندازێ است بەبرم تەواوە یعنی بە تەواو بە قەدی منە و بە ئەندازەی منە ئەندازێ نیست بۆ من نابێت ئەندازەی من نییە آن خیلی کوتاه است ئەو زۆر قوڵایە یا زۆر کورتە کوتاه کورت بۆلەند درێژ تنگ گشاد فراوان ئایا میتوانید آن را تنگ یا گشاد کنید ئایا ئەتوانی ئەو تەسک یا فراوان بکەیتەوە چقدر طول میکشد تا آن را تنگ یا گشاد کنید چەندی پێدەچێت تاوەکو تەسک یا فراوانی بکەیت من آن را هەرچی زودتر میخواهم من ئەوم زوو ئەوێت یعنی زۆر زوو دەمەوێت ئایا میتوانم این را عوض کنم ئایا ئەتوانم ئەوە بگۆڕم پۆشاک و پێویستی لاوەکیەکان لباس رسمی جلی تایبەتی لباس شب جلی شەو لباس شنا پۆشاکی مەلەکردن مایۆی زەنانێ دەرپێی کورتی مەلەی ژنانە یا مایۆ سینێ بەند سەدریە کورسێت یا ستیان یا سیتریە ئەو شتێکە لەمەم دەبەستن بلوز شەلوار پانتۆل کیفێ پول جزدان یا جانتای پۆل کیفێ دەستی زەنانێ جانتای دەستی ژنانە جێلیقێ پیراهەنێ زیر ژێرکراس کۆلاه کڵاو جاکەت کۆت یان پاڵتۆ شەلوارێ جین پانتۆڵی کاربۆی پیراهەنێ زەنانێ کراسی ژنانە لباس پوشاک لباسێ بەچەگانێ پۆشاکی منداڵان جووراب فروشی گۆرەوی وەرزشی لباس کۆت شەلوار جاکەت و پانتۆڵ یەک جۆفت جووراب ساقی بۆلەندی زەنانێ جووتێ گۆرەوی درێژی ژنانانە لباس خواب زەنانێ پۆشاکی خەوی ژنانە پیرهانی خواب پۆشاکی خەوی ژنان یان کراسی خەو زیر شەلواری بێجامە یان ژێر شەلواڵی زیر پوش پۆشاکی ژێرەوە پیراهەن کراس چەتر پۆلیوێر بلوزی ملقەپات کوتاه کورت بۆلەند درێژ ئاستیندار قۆڵدار کراسی قۆڵ درێژ بی ئاستین بێ قۆڵ یەقی ئێسکی یەقی قەپات یەقی گێرد یەقی خەڕ یەقی هەفت یا یەقی ئینگلیزی یەقی حەوت یا یەقی ئینگلیزی پیژامێ بێجامە دامەن تەنورە شەلوارەک پانتۆلی کورت شۆرت دەرپێی کورت ڕووسەری سەرپۆش شالگەردەن ملپێچ کۆتێ تەک جاکەتی بەتەنیا کۆتێ ئەسپۆرت جاکەتی یاری
ترکسود. لباس شنا، پوشاکی مل کردن. کراوات، بوینباخ. دگمه، قبچه یان ترقه. زیب، زنجیر یان چورت. پیلاو. یک جفت کفش میخواهم. زود یک پیلاوم اوید. کفش کوه، پیلاوی شاخ. کفش کتانی، پیلاوی کتانی. پوتین یا چکمه. پستال، پوتین یا دزمه. پوتین یا چکمه چرمی، پوتین یا دزمه چرم. دمپایی صندل، سرپیی یا نعل. کفش، پیلاو. با پاشنه، پاشنه در. پاشنه بلند، پاشنه برز. کفش تنیس، پیلاوی یاری تنیس. کفش پیاده روی، پیلاوی پیاده روی. آنها خیلی بزرگ هستند. اوان زور گورن. آنها خیلی کوچک هستند. اوان زور بچوکن. تنگ، تنگ. گشاد، فراوان. آیا اندازه بزرگتر دارید؟ آیا اندازه گورترت هیا؟ آیا اندازه کوچکتر دارید؟ آیا اندازه بزرگترت هیا؟ آیا مشکی همین را دارید؟ آیا رنگ راش هر امت هیا؟ من واکس میخواهم. من بویاغم اوید. من بند کفش میخواهم. من قیتانی پیلاوم اوید. تعمیرات کفش پذیرفته میشود. پینتی، شونی تکرنوی پیلاو. آیا می توانید این کفش ها را تعمیر کنید؟ آیا اتوانی این پیلاوان تک بکیتوا؟ می خواهم پاشنه آنها را عوض کنم. اموید پاشنکانیان بگورم. چه وقت حاضر می شود؟ کی آماده دبید؟ خواردمنی و وشک فروشیان بقال. لطفاً مقداری نان می خواهم. تکایا هند نانم اوید. لطفاً مقداری نان می خواهم. تکایا هند نانم اوید. چه نوع پنیرهایی دارید؟ چه جور پنیرکتان هیا؟ یک تکه، پرچه یک، از، ل، آن یکی، او دانه. یک تکه از آن یکی، پرچه یک ل او دانه. آن یکی روی قفسه، او یکی سر قفزکا. لطفاً یکی از آنها را می خواهم. تکای دانه یک لوانم اوید. می توانم خودم بردارم؟ اتوانم خوم حلی گرم؟ من نیم کیلو می خواهم. من نیم کیلوم اوید. نیم کیلو گیلاس، نیم کیلو جلاس. یک لیتر شیر، لیتر یک شیر. نیم دوزین تخم مرغ، نیم طبق هیلکا. 3 بسته پاکت چای، 3 پاکت چای. 4 برش از 4 پارچه 1 شیشه مربع، شوشه 1 مربع. 1 کمپوت هلو، قطوی که خوشاوی خوخ. 1 لوله سس خردل، لوله 1 لدوشاوی خردل یعنی ساس خردل. 1 زعبه شکلات، پاکت یک چکولت. کشانه و پیوانکان. 1 اونس برابر است با 28.35 گرم. 1 اونس برابر با 28.35 گرم. 1 پوند برابر است با 453.6 گرم. 1 پوند برابر با 453.6 گرم. 100 گرم برابر است با 3.5 اونس. 100 گرم برابر با 3.5 اونس. 1 کیلو یا 1 کیلوگرم برابر است با 2.2 پوند. 1 کیلو یا 1 کیلوگرم یک برابر با 2.2 پوند. 1 پایند برابر است با 57% لیتر. 1 پایند برابر با 157 لیتر. 1 گالون برابر است با 4.5 لیتر. گالون یک برابر با 4.5 لیتر. 1 لیتر برابر است با 1.76 پوند. لیتر یک برابر با 1.76 پوند. سایبل که سازی. من عینک میخواهم. من سایبل کم اوید. عینک سایبل کم. جای عینک برگی سایبل که. زلد عینک چیفی سایبل که. عینک تبی سایبل که پزشکی یا سایبل که تبی. لنز چشم عدسای چاو. ذره‌بین وردبین یا ذره‌بین. دوربین دو چشمی، دوربین دو چاو. عینک آفتابی سایبل که هتاوی. عینکم را شکسته ام. سایبل که کم شکند.
آیا آن را می توانید برایم تعمیر کنید؟ آیا اتوانی بومسک بکیتوا؟ چه وقت حاضر می شود؟ کی آماده ابد؟ آیا می توانید شیشه های عدسی آن را عوض کنید؟ آیا اتوانی شیشه عدسکانی او بگورید؟ من شیشه های عدسی های رنگی می خواهم. من شیشه عدسی رنگیم ابد. قاب عینک شکسته است. چوارچوبه چاویلکه شکاوه. من می خواهم دید چشمهایم بیناییم را کنترل کنم. من اموید توانای بینینی چاوکانم تعقیب کموه. من می خواهم دید چشمهایم یا بیناییم را کنترل کنم. من اموید توانای بینینی چاوکانم تعقیب کیتوه. من نزدیک بین هستم. من نزدیک بینم. من دوربین هستم. من دوربینم. من یکی از لنزهای چشمم را گم کرده ام. من یکی از لنزهای چشمم را گم کرده ام. من یکی از عدسکانی چاوم ون کردوه. آیا لطف میکنید یکی دیگر به من بدهید؟ آیا اتوانید یکی ترم پی بدهید؟ لنز چشم من سخت است. عدسی چاوی من رقه. لنز چشم من نرم است. عدسی چاوی من نرمه. آیا مایع لنزهای چشم دارید؟ آیا مایع لنزهای چشم دارید؟ آیا شلی زیتی عدسی چاوت هیا؟ میخواهم به آینه نگاه کنم. اما تماشای آینه بکم. چقدر باید تقدیم کنم؟ ابد چند پارد بدمه؟ چقدر باید بپردازم؟ ابد چند پارد پی بدم؟ زگر فروشی. لطفاً یک پاکت سیگار بدهید. تکه پاکت یک زگرم بدره. آیا سیگار امریکایی دارید؟ آیا زگر امریکیت هیا؟ آیا سیگار فرانسوی دارید؟ آیا زگر فرانسویت هیا؟ یک جعبه سیگار میخواهم. کارتون یک زگرم اوید. لطفاً مقداری بنزین به من بدهید. تکه هندک بنزینم بدره. مقداری بنزین. هنده بنزین. گاز فندک. غاز چرخ. زیر سیگاری. جرجگره. یان بواته کتر تپلاک. آدامس بنشت یان چقه. چند تا کبریت. چند دانه شقارته. پیپ. سیبیلی زگره کشان یان پیپ. چند تا پیپیت تمیز کن. چند دانه سبیلی پاکروا. توتون پیپ. توتنی سبیل. چند تا سیگار برگ. چند دانه زگره گلاترو یان زگره سلطامی. چند تا سیگار. چند دانه زگره. فیلتردار. فیلترداری. فیلتری هبت. بدون فیلتر. به فیلتر. او زگره نکه به فیلترن. بزرگ. گوره. توتون سبک. توتون سوک. تند. توند. چوب سیگار. درزگره. داری زگری. جا سیگاری. فوتوی زگره. یعنی جر سیگاره. یعنی طبلک. یکی از اینها را امتحان کنید. یکی گلمانه تعقیب کروا. آنها خیلی ملایم هستند. آن زور سوکن. آنها خیلی تند هستند. آن زور تندن. شریط گرام یا شریطکان یا شریط ایدویی. آیا از صفحه گرام دارید؟ آیا شریط گرامت هیا؟ من نوار میخواهم. من شریط بطالم نوید. نوار. شریط. نوار خالی. شریط بطال. شریط بوش. دیسک فشرده. دیسک همان دیسکی تشکی. دیسک نوری. دیسک تشکی یا دیسک. نوار ویدیو. شربتی. شریطی ویدیو. نوار ویدیو. شریطی ویدیو. صفحه 33 دور LP. شریطی 33 پیسی LP. صفحه 45 دور AP.
شریطی 35 پیچی و AP. صفحه سینگل در هر طرف صفحه. شریطی تاک لهر تاکه که شریطه سینگل یعنی تاک. انگلیسی بوشه که انگلیسی بکرد و سینگل. یک آهنگ کوتاه ضبط شده. آوازه که کرتی تسجیل کراو. آیا از آن آهنگ دارید؟ آیا لام گورانی یعنی آوازت هیا؟ آیا ممکن است به این صفحه گرام گوش کنم؟ آیا دکره جمله شریطی گرامه که بگرم؟ موسیقی آرام، موسیقی آرام، موسیقی سبک، موسیقی سوک، موسیقی کلاسیک، موسیقی کلاسیک، موسیقی ارکستر، موسیقی ارکسترا، موسیقی پاپ، موسیقی پاپ، موسیقی محلی، موسیقی نوخویی. شتومک یاری، شتی یاری کردن. من یک اسباب بازی میخواهم. من شتی که یاریم اوید. برای یک پسر بچه با کروکی بچوک. برای یک دختر بچه 5 ساله با کتکی مندالی 5 ساله. یک توپ پلاستیکی، توپکی لاستیک. چند قطعه برای ساختمان سازی. چند پرچه با بیناسازی. ساختمان سازی، بیناسازی. بازی کامپیوتری یا رایانه‌ای، یاری کامپیوتری یا رایانه‌ای. ورق بازی، بازی ورق، یاری کاغذ. عروسک، بوکشوشه. لباس عروس، عروسک. جلوبرگی بوکشوشه. روال اسکیت، میدان یاری اسکیت. اسکیت روی سطح سیقلی. اسکیت روی سطح سیقلی. سیقلی. اسکیت لسرشونه که صافو هموار. کتاب رنگ زنی، کتابی رنگ کردن. کتاب برای رنگ آمیزی، کتاب با رنگ کردن. ماشین اسباب بازی، اتومبیلی یاری مندالان. کتایی بشی 5. شریطی گرام یا شریطکان یا شریط ایدویی. آیا از صفحه گرام دارید؟ آیا شریطی گرامت هیا؟ من نوار میخواهم. من شریطی بطالم نوید. نوار، شریط، نوار خالی، شریطی بطال، شریطی بوش. دیسک فشرده، دیسک همان دیسکی تشکی. دیسک نوری، دیسک تشکی یا دیسک. نوار ویدیو، شریطی ویدیو. نوار ویدیو، شریطی ویدیو. صفحه 33 دور LP. شریطی 33 پیچی LP. صفحه 45 دور AP. شریطی 35 پیچی و AP. صفحه سینگل در هر طرف صفحه. شریطی تاک لهر تاکه که شریطه که سینگل یعنی تاک. انگلیسی بوشه که انگلیسی بکرد و سینگل. یک آهنگ کوتاه ضبط شده. آوازه که کرتی تسجیل کراو. آیا از آن آهنگ دارید؟ آیا لام گورانی یعنی آوازت هیا؟ آیا ممکن است به این صفحه گرام گوش کنم؟ آیا دکره جمله شریطی گرامه که بگرم؟ موسیقی آرام، موسیقی آرام، موسیقی سبک، موسیقی سوک، موسیقی کلاسیک، موسیقی کلاسیک، موسیقی ارکستر، موسیقی ارکسترا، موسیقی پاپ، موسیقی پاپ، موسیقی محلی، موسیقی نوخویی. شتومک یاری، شتی یاری کردن. من یک اسباب بازی میخواهم. من شتی که یاریم اوید. برای یک پسر بچه با کروکی بچوک. برای یک دختر بچه 5 ساله با کتکی مندالی 5 ساله. یک توپ پلاستیکی، توپکی لاستیک. چند قطعه برای ساختمان سازی. چند پرچه با بیناسازی. ساختمان سازی، بیناسازی. بازی کامپیوتری یا رایانه‌ای، یاری کامپیوتری یا رایانه‌ای. ورق بازی، بازی ورق، یاری کاغذ. عروسک، بوکشوشه. لباس عروس، عروسک.
زلوبرگی بو کشوشه. روال اسکیت، میدان یاری اسکیت. اسکیت روی سطح سیخلی. اسکیت روی سطح سیخلی. سیخلی. اسکیت لسرشونه که صافو هموار. کتاب رنگ زنی، کتابی رنگ کردن. کتاب برای رنگ آمیزی، کتاب با رنگ کردن. ماشین اسباب بازی، اتومبیل یاری مندالان. بانک و پاره. تبدیل پولهای خارجی یا ارز، گورینوی دراوی بیانی. نزدیکترین بانک کجاست؟ نزدیکترین بانک لشویا. چه وقت آنجا باز می شود؟ چه کاتک اوی اکریتوا؟ چه وقت آنجا بسته می شود؟ چه وقت چه کاتک اوی دا اخرید؟ من می خواهم چند تا من اموید چند دانه تبدیل کنم بگرموا. گلیدر هلند، گلیدر هلندی، پاره هلندا. فرانک بلژیک، فرانکی بلژیکی. مارک آلمان، مارکی آلمانی. دلار آمریکا، دلاری امریکی. نرخ تبدیل چقدر است؟ نرخی گورینوا چنده؟ آیا ممکن است لطفاً اسکناس های 100 تومانی به من بدهید؟ آیا ممکن است لطفاً اسکناس های 100 تومانی به من بدهید؟ آیا دکره پاره کاغذی 100 تومانی بدهی به من؟ من مقداری پول خرد نیاز دارم. من هنده پاره وردم پیوسته. من میخواهم یک چک مسافرتی را نقد کنم. من میخواهم یک چک مسافرتی را نقد کنم. من اموید چککی ربواری بکن به پاره نقد. شما چقدر کار مزد برمی دارید؟ شما چقدر کار مزد برمی دارید؟ تو چند حق دستم لیورده گرید؟ حساب می کنید، حساب دکید. آیا می توانید یک چک شخصی را نقد کنید؟ آیا اتوانید چکی شخصی بگوری و بپاری نقد؟ من دارم، من همه. کارت بانکی، کارتی بانکی. کارت اعتباری، کارتی بروا پکراو. معرفی نامه از، ناسنامه لا. من منتظر مقداری پول از. من تاوروانی هند پاره لا هستم. آیا آن رسیدی است؟ هم. آیا او گشتوه؟ پرداخت پول به حساب ریختن، پردن، پرخصن نو حساب. دریافت، پول از حساب برداشتن، ورگرتن، پره لحساب درهنان. من میخواهم، من اموه تومان بگیرم، تمن ور بگیرم. یک حساب باز کنم، حسابک لبنک دا بکموا. من میخواهم این را به حساب بریزم. من میخواهم این را به حساب بریزم. من اموه اما بخمه حساب کوا. کجا را باید امضا کنم؟ ابی چوی واجب بکم یا امضا بکم؟ آیا میتوانم تومان بگیرم؟ آیا اتوانم تمن ور بگیرم؟ زارا و بازرگانی کن. اسم من است، ناوم اوه. بفرمایید این کارت من است. فرمو اما کارتی منه. من قرار ملاقاتی با شما دارم. من وقتم گرتو تواو تساوم بید بکوید. یعنی من وقتم هیا لگل تو. آیا می توانید یک برآورد قیمت به من بدهید؟ آیا می توانید یک برآورد قیمت به من بدهید؟ آیا اتوانی برآورد که نرخ بدهی به من؟ نرخ تورم چقدر است؟ نرخ اوسان چنده؟ آیا می توانید در اختیار من قرار بدهید؟ آیا اتوانی لبردست منی دابنید؟ منشی، سکرتیر، مترجم شفاهی، ورجیر شفاوی ینزاری. مترجم، ورجیر، ترجمه، ورجیران. کجا می توانم فتوکوپی بگیرم؟ لچوی اتوانم لبرگرتنوا یان کپی بکم؟ سهم، باش. خریدن، کرین، خرید، سندن. جمع،
کۆ سەرجەم مەبلەغ کۆی بڕەکان کۆی پارە پەرداخت پارەدان چەکی بانق قەرارداد پەیماننامە تەخفیف داشکان سەرمایەگوزاری ئێعتیبار سیقەی بانکی پۆرسانت ڕێژەی سەدەی دەرسەدێ فاکتۆر بەرگی فروش لە سەد وەسڵەی فرۆشتن زەرەر زیان زەرەر و خەسار و زیان سوود قازانج لە پۆستخانەدا یا دایرەی پۆست ئێدارەی پۆست کۆجاست پۆستخانە یان دایرەی پۆست لەکوێیە چه وەقت باز میشەوەد چ کاتێک ئەکرێتەوە چه وەقت بەستە میشەوەد چ کاتێک دائەخرێت از کدام باجێ میتوانم تەمبر تهیه کنم از کدام باجێ میتوانم تەمبر تهیه کنم لەکەم باجە ئەتوانم پارە بەدەست بهێنم لطفاً یک تمبر برای این نامه تکایە پولێک بۆ ئەم نامە تمبر پول این کارت پستال ئەم کارتە هزینه پست یک نامه کرێی نردنی نامەیەک هزینه پست یک نامه به ایران چقدر است کرێی نردنی نامەیەک بۆ ئێران چەندە بلژیکیە عێراق هۆڵەندا ئیالات متحده ئەمریکا وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا صندوق نامه یان پست کجاست صندوق نامه یان پست لەکوێیە من میخواهم این را بفرستم من ئەمە بنێرم با پست سفارشی با پست تایبەتی با پست اکسپرس با پست خێرا با پست هوایی با پست هوایی من تمبر تومانی میخواهم من پولی تومانیم اوید پول من میخواهم یک بسته به خارج از کشور بفرستم من ئەمەوێ بەستەیەک بۆ دەرەوەی وڵات بنێرم آیا من باید فرم اظهارنامه گمرک را پر کنم آیا من باید فرم اظهارنامه گمرک را پر کنم آیا دەبێ فرمی گمرکی پڕ بکەمەوە کجا میتوانم یک حواله پول بین المللی را نقد کنم لەکوێ ئەتوانم حواڵەیەکی نێودەوڵەتی بگۆڕمەوە بە پارەی نەقد ئایا نامێ دارم ئایا نامەم بۆ هاتووە اسمی من ناوی من تامبرها پولەکان زۆری لە پولەکان بەستەها بەستەکان شتومەکە پچراوەکان حواله پول توسط پست نردنی پارە بڕێگەی پست پست ماندنی نامه یا بسته‌ای که در پستخانه میماند تا گیرنده مراجعه نموده و آن را دریافت کند پست ماندنی نامه یا بسته‌ای که در پستخانه میماند تا گیرنده مراجعه نموده و آن را دریافت کند پستکراوی ماوە نامەیان شتی پستکراو لە پۆستخانەدا ئەمێنێتەوە تا وەرگرەکەی دەچێت و وەری دەگرێت نردنی فاکس من میخواهم یک فاکس بفرستم من ئەمەوێ فاکسێک بنێرم آیا میتوانم یک فاکس بفرستم آیا ئەتوانم فاکسێک بنێرم ممکن است لطفاً یک فرم به من بدهید به زحمت دەکرێت فرمێک بدەی بە من نرخ هر صفحه چقدر است نرخی هر لاپەڕەیەک چەندە یک فاکس به ایران چقدر طول میکشد فاکسێک بۆ ئێران چەند دەخایەنێت تەلەفۆن کجاست تەلەفۆن لەکوێیە نزدیکترین باجێ یا کیوسک تەلەفۆن کجاست نزدیکترین باجێ جێگەی تەلەفۆنکردن لەکوێیە آیا ممکن است از تلفن شما استفاده کنم آیا دەکرێت لە تەلەفۆنەکەی تۆ کەڵک وەرگرم
من یک کارت تلفن می خواهم. کارتی که تلفنم اوید. آیا دفتر راهنمای تلفن برای آیا دفتری راهنمای تلفنت بو ایما هیا؟ آیا دفتر راهنمایی تلفن برای ما دارید؟ آیا دفتری راهنمایی تلفنت بو ایما هیا؟ تلفنچی. شماره تلفنچی بین المللی چقدر است؟ شماره تلفنچی بین المللی چقدر است؟ شماره تلفنچی نودولتی چنده؟ من میخواهم به عراق تلفن کنم. من نموی با عراق تلفن بکم. عراق. آلمانیا. پیش شماره یا کد آن چند است؟ کدی اوی چنده؟ آیا ممکن است لطفاً این شماره را برایم بگیرید؟ آیا دکره تکایه ام شماره بو بگیرید؟ گوشی را لطفاً نگه دارید. تکایه سماعک بگیره یا گوشی را بگیره. صحبت کردن، قصه کردن به تلفن. سلام، من هستم. سلام، منم. من میخواهم با شما صحبت کنم. من موی لگل تو قصه بکم. داخلی 24 را میخواهم. شماره 24 نوخم اوید. شما کی هستید؟ تو چید؟ شما، تو. من متوجه نمیشوم یا نمیفهمم. من تنگم. آیا ممکن است لطفاً بلندتر صحبت کنید؟ آیا دکریت که برستر قصه بکید؟ آیا ممکن است لطفاً آهسته تر صحبت کنید؟ آیا دکریت که بکم هیواشتر قصه بکید؟ بدشانسی یا نهاتی. شماره اشتباهی برایم گرفته اید. شماره حالت بو گرتوم. شماره عوضی بود. شماره که حالا بو. ارتباط من قطع شد. پیونده که من پترا. آن شماره را نمیتوانم بگیرم. ام شماره بو نجیرید. آنجا نیست. لوین نیه. چه وقت او برمیگردد؟ کی او اگرتوا؟ آیا ممکن است به او بگویید که من زنگ زده ام؟ آیا ممکن است به او بگویید که من زنگ زده ام؟ آیا دکره به اولی که من تلفنم با او کردو؟ اسم من علی است. نامی من علیه. آیا ممکن است از او بخواهید که به من تلفن کند؟ آیا دکره لو دعوا بکی که تلفنم با بکد؟ آیا ممکن است پیغامی به ایشان بدهید؟ آیا اگونجه پیامک بدهی به او؟ قیمت ها، نرخکان، هزینه ها، کری تلفونکان. هزینه مکالمه تلفنی چقدر می شود؟ خرج گفتگوی تلفن یا کریک تلفن چند بوده؟ من می خواهم هزینه تلفن را بپردازم. اما وی تلفونک من بدم. شما تلفن دارید؟ تلفنتان هیا؟ لطفاً گوشی را بردارید. تکایه سماعک حال بگیره. چه شماره ای را گرفته اید؟ چه شماره ای که گرفتوه؟ لطفاً چند لحظه صبر کنید. تکایه چند ساعت یک چاوران با. خط اشغال است. خط مشغوله. پیوندی تری لگل دایا. جواب نمی دهد. بلام ندهد. او در حال حاضر اینجا نیست. او استالیر نیه. بیرون است. لدرویا. شماره را اشتباه گرفته اید. شمارکت به حالا گرتوه. شماره را عوضی گرفته اید. شمارک حالا. این شماره دیگر اعتباری ندارد. ام شماره ایترکاری پی نکره. این شماره دیگر اعتباری ندارد. ام شماره ایترکاری پی نکره. پزشک و نخوش. آیا ممکن است یک پزشک را برایم بیاورید؟ آیا ممکن است یک پزشک را برایم بیاورید؟ آیا اکره پزشکی کم بو بهینید؟
آیا اینجا پزشک هست؟ آیا ایره پزشکی لیا؟ یعنی دکتوری لیا؟ فوراً یک پزشک نیاز دارم. بپله پیوستم به دکتره که یا به پزشکه که. کجا می توانم پزشکی پیدا کنم که هلندی یا آلمانی صحبت کند؟ لچه توانم پزشکی بدوزم و یا پیدا بکم که هلندی یا آلمانی قصب که؟ مطب پزشک کجاست؟ حیاده یا کلینیکی دکتر یا پزشک لچویا؟ آیا پزشک می تواند برای دیدن من اینجا بیاید؟ آیا پزشک اتوانه بو بینینی من بید بو ایرا؟ ساعات کار مطب چگونه است؟ ساعتکانی کار حیاده چونه؟ چه وقت پزشک می تواند بیاید؟ چه کاتک پزشک اتوانه بید؟ آیا ممکن است یک پزشک عمومی به من معرفی کنید؟ آیا دکره یک پزشکی گشتی پیبناسینید؟ پزشک عمومی، پزشکی گشتی، پزشک اطفال، پزشکی مندالان، متخصص چشم، سپوری چاو، پزشک زنان، پزشکی جنان، متخصص اعصاب، سپوری مشک و دمار، دندان پزشک، پزشکی دندان. آیا ممکن است یک وقت قبلی به من بدهید؟ آیا گنجه کاته کی پیش وقت بدهی به من؟ فوری، بپلا، فردا، بیانی، هرچی زودتر بیا. آیا می توانم منتظر بمانم؟ آیا اتوانم چاوروان بم؟ آزمایش خون، پشکنینی خوین، اندمکانی لش، سیاه رک، دماری خوین هنر، دست از شانه تا مچ یا بازو، دست لشان تا مچک، باسک، پا پیه قط، سینه، سینگ، پستان، ممک، قفسه سینه، قفصی سینگ، سینه، سینگ، استخوان، اسک، ران، انگشت شست، پنجه گوری، دست و قط، اندامهای تناسلی، اندامکانی زاوزه، صورت، دموچاو، گلو، قرق، دست، قلب یا دل، سر، پوست، پیست، فک یا ارواره، شویلکه، زانو، اجنو، کبد، جگر، ریه یا شش، سیکن، معده، گده، دهان، دم، گردن، مل، بینی، لود، کلیه، گرسیله، چشم، چاو، گوش، گوسکه، پشت، کمر، نوقت یعنی کمر، شانه، شن، ماهیچه، مسولکه، انگشت پا، پنجه پیه، سر انگشت، سری پنجه، عصب، دمر. پیاکشان یعنی دحم. تصادف شده است. پیاکشان یعنی دحم بوا. فرزندم زمین خورده است. منالکم کوتو به ارز ده. او سخت مجروح شده است. او به سختی یا به تندی بریندار بوا. دست او شکسته است. دست او شکاوه. من خودم را زخمی کرده ام یا بریده ام. من خون بریندار کرده و یم ریوه. چیزی توی چشمم رفته است. شتک کوتو تا چاوم. من زخم دارم. من برینم هیا. زخم گاز گرفتگی. برینی گاز گرفتن. زخم گزیدگی. برینی گزراو. تاول. بلقی طلوقی پیس. زخم سوختگی. برینی سوتاوی. سوختگی سوتاو. برآمدگی برزبونوه. ورم هلاوسان. لطفاً یک آمبولانس خبر کنید. تکایه اسحاف آگادار بکن. لطفاً پلیس را خبر کنید. تکایه پلیس آگادار بکن. آیا وسایل یا جعبه کمک های اولیه دارید؟ آیا شلومتکان یا زانتای فریا کوتنی سرطای کانت پیا؟ خیلی سریع رانندگی می کردم. زور به خیره اتومبیل کملی دخوری. آیا ممکن است برایم شهادت بدهید؟ آیا دکر شهادتیم بدهید؟ شاهدم می شوید؟ طبیب شهادتم. از کمک شما بسیار سپاسگزارم. زور سپاس بو یارمتیکت. خون مردگی. خوینی میو. خوینی که بجر پیزده کده بتوا. بریدگی. براوی. جوش. کرک.
زیبکه، زخم، زام، برین. من نمیتوانم آن را تکان دهم. من نتوانم او بزولینم. درد میکند. آزاری هیا. کجا درد میکند؟ چه آزاری هیا؟ چه نوع دردی است؟ چه جور آزاری که؟ خفیف، یواش، کم، شدید، بهز یان زور. زق زق کننده، آزاری بردوام، دائمی، همیشه‌ای. بهتر است که شما یک عکس بگیرید. باشتر که اشعاعی بگیرید. آن است. او هیا. شکسته، شکاوه. رگ به رگ شده، رگ به رگ بوا. شما باید آن را گچ بگیرید. شما باید آن را گچ بگیرید. تو ابی او بگیرید گچ. عفونی شده است. عفونت کرده است. التیاب یا تلکی کردوا. من به شما یک ماده ضد عفونی کننده می دهم. من ماده کی پکروی پی ادم. من به شما یک داروی آرام بخش می دهم. من درمانی که آرام بخشت پی ادم. روز دیگر هم دوباره بیایید. روزی تریش دوباره وروا. نخوشی. حالم خوب نیست. حالم باش نیه. مریضم. نخوشم. سرگیجه دارم. سرگیجمه. یعنی سرم سور دروا. لرز دارم. لرزمه. سرمام میشه. سرمام ابی. تب دارم. تم لیهاتو یعنی تاو تیما. دمای بدنم 38 درجه است. گرمی لشم 38 بلیا. استفراغ میکنم. ارشیموا. یبوست دارم. قبضم. اسهال دارم. سکمت یا زگیشمه. من دارم. من همه. آسم یا تنگی نفس. تنگ نفسی یا ربو. تپش قلب. دل تپه. لیدانی بپلی دل. سرفه. کوخه. سینه درد. آزاری سینگ. گلو درد. قرگ ایشه. معده درد. آزاری گده. خون دماغ. لوت بجان یا خون بربونی لوت. گوش درد. آزاری جسکه. آبستن. آوسه. باردار. زکپری. حامله. حامله یا زکپر. روماتیزم. پشت درد. آزاری پشت. کمر درد. پشت ایشه. سرما خوردگی. سرمابون. آفتاب زدگی. خور بردن. من اغلب بیمار هستم. من زربه کد نخوشم. زمین خورده ام. کوتون بزویده. خوابتان چطور است؟ خوتان چونه؟ قبل از، پیش ل، بعد از، پاش ل. قبل از غذا، پیش ل نخوردن، بعد از غذا، پاش ل نخوردن. مشکل تنفسی دارم. کشی نفسم هیا. یعنی کشی المجینی هوام هیا. من یک حمله قلبی پارسال داشتم. سالی پر زرک توشی زلده دل بوم. فشار خون من خیلی پایین است. زختم زور لخواره یا. فشار خون من خیلی بالا است. زختم زور برزه. من به قند حساسیت دارم. من به شکر ناراحت ابم. من بیماری قند دارم. من نخوشی شکرم هیا. من بیماری قندی هستم. من نخوشی شکرم. من قرص ضد بارداری مصرف می کنم. من حبی منع بکار اهنم. چه مدتی است که این جوری یا این طوری هستید؟ ماوی چنده که بمجورید؟ آستینتان را بالا بزنید. قولت هلکه. لطفاً لباستان را در بیاورید. تکه زلکانت دب کنه. لطفاً اینجا دراز بکشید. تکه لیر رجبه. دهانتان را باز کنید. دمت بکروه. نفس عمیق بکشید. هناسه قلب کشه. لطفاً سرفه کنید. تکه بکوخه. شما انفلانزا گرفته اید. ایوه انفلانزاتان گرتوه. شما دارید. ایوه حتی انفلانزا. علامت یا انفلانزا. مسمومیت غذایی. تکچونی گده. اینتلا. ورم معده یا گاستریت. اوسانی گده. ورهمی گده. آن واگیردار نیست. او سری نیه. یعنی نگذریتوا. به شما یک آمپول می دهم. در زیر لتو ادم.
من نمونه خون شما را میخواهم. من نمونه خوینی توم اوید. من نمونه ادرار شما را میخواهم. من نمونه میزی توم دوید. شما باید برای تو ابی بوماوی چند روز استراحت کنید. چند روزک پشو بدهید. در تخت خواب بمانید. لناو زیگا بمینوا. بهتر است که به یک متخصص مراجعه کنید. باشتر سردانی پزشکی تایبت بکید. بهتر است که برای یک معاینه پزشکی کلی به بیمارستان بروید. باشتر با پشکنین گشتی پزشکی سردانی نخوشخانه بکید. شما باید عمل جراحی بکنید. تو ابی عملیات بکید. نسخه پزشک یا درمان. این داروی همیشگی من است، اما درمان دائمی و همیشگی منم. آیا می توانید برای این نسخه بدهید؟ آیا اتوانی بو اما نسخه کم بدهید؟ آیا ممکن است آن را بنویسید؟ آیا اکری او بنویسید؟ داروی آرام بخش، درمان هیورکره و یا آرام بخش. داروی ضد افسردگی، درمان جی خموکی. قرص خواب، حبی خو. من به آنتیبیوتیک ها یا پنیسیلین حساسیت دارم. من به آنتیبیوتیک یا پنیسیلین حساسیت مایا. من داروی خیلی قوی نمیخواهم. من درمانی زور به هضم نبید. چند بار در روز باید آنها را بخورم؟ روزه چند بار ابی بیان خوم؟ چه داروهایی میخورید؟ چه زور درمانک اخوید؟ تزریقی یا خوراکی؟ به درزی با خوراکی دخویوا. هرچی از این دارو یک قاشق چای خوری بخورید. تا دکره لم درمانه کوت که چای خورنوا بخو. یک قرص با یک لیوان آب بخورید. حبک لگل پرداغک آب بخوا. هر چند ساعت یک. چند بار در روز. چند زر لروج ده. قبل از هر وعده غذا. پیش هر جمعی خوردن. بعد از هر وعده غذا. پس جمعی خوردن. صبح بیانی. شب شو. در موقع درد. لکاتی آزرده. برای چند روز. بو چند روز. برای چند هفته. بو چند هفته. سردانیان حیاده. چقدر باید تقدیم کنم؟ چند ابی پاره بدم؟ ویزیت چقدر است؟ بلید بچنده. آیا ممکن است یک رسید برای بیمه درمانی به من بدهید؟ آیا ممکن است یک رسید برای بیمه درمانی به من بدهید؟ آیا دکره رسیدی که بیمه بدهید با تمینی ام درمانه؟ لطفاً ممکن است این فرم بیمه را برایم پر کنید؟ لطفاً ممکن است این فرم بیمه را برایم پر کنید؟ تکایا دکره ام کلشه بیمه درمانیم بو پرک کیتوا. نخوشخانه. لطفاً به خانواده ام تلفن بزنید یا خبر بدهید. تکایا تلفن کن بو خزانه کم یا اگادرن کنوا. ساعت ملاقات چه وقت است؟ کی کاتی سردانه؟ کاتی ملاقاته. چه وقت می توانم بلند شوم؟ کی اتوانم هستم؟ پزشک چه وقت می آید؟ کی پزشک دید؟ درد دارم، آزارم هیا. من نمی توانم غذا بخورم. من نتوانم خوردن بخوم. بخوابم، بخوام. زنگ کجاست؟ زراس لشویا. پزشک یا دکتر. جراح، پزشکی تایبتی. نشترگری. بیمار، نخوش. پرستار یا سستر. تزریق، آمپول، درزیلیدن. عمل جراحی، نشترگری. تخت خواب، زگه نستن، قریبالی نخوش. دماسنج، حرارت سنج، گرمی پیو. مسکن، آرام بخش. چه وقت می توانم قدم بزنم؟ چکاتک اتوانم بجولم؟ چه وقت می توانم راه بروم؟ چکاتک اتوانم برد ابروم؟ سکوت، بدنگی. پزشکی تایبتی دیدن. آیا ممکن است یک دندان پزشک خوب معرفی کنید؟ آیا دکره پزشکی که دیدنی باشم پی بناسینید؟ آیا ممکن است یک وقت قبلی یا فوری برای ملاقات دکتر به من بدهید؟ آیا ممکن است یک وقت قبلی یا فوری برای ملاقات دکتر به من بدهید؟ آیا دکره کاتی که پیش وقت یم به پله با حیات دکترم پی بدهید؟ آیا زودتر از این ملاقات امکان پذیر نیست؟ آیا نکر زودتر بید؟ من دندان درد دارم. من آزاری دیدنم یا پرشدگی دندانم خالی شده است. پرکراوکی دیدنم که کراو خالی بو بطال بوتوا. یان او دندانه که پرم کربو شکاو و نماو. دندانت لق شده. دندانت لق بوا.
دندانت شکسته، دندانت شکاوه. این دندان درد می کند، ام دندانه ایشید. از بالا لسروه، از پایین لخواره، از جلو لپیشوه، از عقب لدواوه. آیا آبسه یا عفونت است؟ آیا کیسی یا تلکی هیا یعنی التهابی کردوه؟ آیا می توانید درمانش کنید؟ آیا اتوانید تسری بکید؟ من نمی خواهم آن را بکشم. من نمی بکشم یعنی داری بیانم. آیا ممکن است داروی بی‌حسی به من بدهید؟ آیا ممکن است داروی بی‌حسی به من بدهید؟ آیا دکره درمانی بنز کردن بدهی به من؟ لسه پوک، لسه پوک دردناک است، به آزاره یعنی آزاری هیا. خون ریزی دارد، نزیفی هیا، خون رژی اکد. چه وقت حاضر می شود؟ کی آماده ابید؟ بشی سردان چوید یان خلقی چوید. شتێکی کە گرنگ دێرەدایە ئەوەیە کە شارەکان و ڕقەمەکان بەسەری لێویدا بیانڵێن، یعنی لێوتان باریک بکەنەوە بەسەری لێویدا بیانڵێن. دەنا هیچ جیاوازێکی لەگەڵ فارسی نییە. من ئەهلێ ئانجا هەستم، من خەڵکی ئەوێم. بێلژیک، کانادا، کەنەدا، چین، سین، دانمارک، آلمان، مصر، انگلستان، انگلترا، فنلند، فرانسه، یونان، عراق، ایرلند، هندوستان یا هند، ایران، ایتالیا، ژاپن یا یابان، لوکزامبورگ، هلند، زلاندنو، نیوزیلند، نروژ، پرتغال، اسکاتلند، اسپانیا، ترکیه، آفریقای جنوبی، آفریقای باشور، ایالات متحده امریکا، ولایت یەکگرتوەکانی ئەمریکا، سوئیس، قاره آفریقا، استرالیا، قاره اروپا، آمریکای شمالی، آمریکای باکوور، آمریکای جنوبی، آمریکای باشور. ژمارەکان چ جیاوازێکی دەگەڵ کوردی نییە، تەنیا دەتوانیت لێوی بۆ بچووکەوە. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 40 41 42 43 50 51 52 53 60 61 62 70 71 72 80 81 82 90 91 92 ئەوەی کە جێگای تێبینیە ژمارەکان کوتمە هەر وەکو خۆیەتی، بەڵام ئەوەی کە بەنووکی لێوت یا مەسەری لێوت دەیاڵی 100 101 102 102 103 110 120 130 140 150 160 170
107 180 180 190 190 200 200 300 300 400 400 500 500 600 600 700 700 800 800 900 900 1000 1000 1100 1100 1200 1200 1300 1300 2000 2000 5000 5000 10000 10000 50000 50000 100,000 100,000 1 میلیون 1 میلیون 1 میلیارد 1 میلیارد ژمارەی ڕێککردن ئەو ژمارانەی کە ڕێکان دەکەین ئەڤەل یەکێم ئەڤەلین یەکەمین دووەم دووەم دووەمین دووەمین سێڤۆم سێیەم سێڤۆمین سێیەمین چهارۆم چوارەم چهارۆمین چوارەمین پەنجۆم پێنجەم پەنجۆمین پەنجۆمین یا پێنجەمین شەشۆم شەشەم شەشۆمین شەشۆمین هەفتۆم حەوتم هەفتۆمین حەوتەمین هەشتۆم هەشتم هەشتۆمین هەشتەمین نۆهۆم نۆیەم نۆهۆمین نۆیەمین یەک بار جارێک دوو بار دوو جار سێ بار سێ جار ژمارەی کەرت و پەش و بڵاوەکان نێسف نیم نیوە یەک سێڤۆم سێ یەک یەک چهارۆم چوار یەک یەک دووجین یا 12 عەدەد یەک دەرزەن یان 12 دانە یەک جۆفت جووتێک پورسانت یان دەرسەد ڕێژە سەدەی لە سەتا مەسەلەن دەرسەد سێ بۆ چهار دەهۆمە دەرسەد لە سەتا سێ و چوارم سن و ساڵ تەمەن و ساڵ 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 ساڵێ کە بیسێ ساڵی پڕ 366 ڕۆژی دەهێ دەیە 10 ساڵ قەرن سەدێ 100 ساڵ ئێمساڵ ئەمساڵ پارساڵ ساڵی پار ساڵی قەبل ساڵی ڕابردوو ساڵی ئایەندێ ساڵی داهاتوو هەر ساڵ هەموو ساڵێک دوو ساڵێ قەبل دوو ساڵ پێشتر دەرتەیە یەک ساڵ بە درێژایی ساڵێک دەردەهەیە هەشتاد لە دە ساڵی هەشتادا یا لە هەشتاکاندا قەرنێ شانزدەهۆم سەدەی شازدەیەم در قەرنێ بیستۆم لە سەدەی بیستەمدا چەند ساڵ دارید تەمەنت چەند ساڵە من 30 سال دارم تمنم 30 ساله او در سال 1960 متولد شده است اول سال 1960 لدایک بوده ورود بچه های کمتر از 16 سال ممنوع است ورود بچه های کمتر از 16 سال ممنوع است هاتنە ژوورەوەی منداڵانی کەمتر لە 16 ساڵ قەدەغەیە وەرزەکان و مانگەکان بەهار بەهار تابستان تابستان هاوین پاییز پاییز زمستان زمستان زستان در بهار لبهار در تابستان لهاویندا فروردین خاکلیوا فروردین خاکلیوا اردیبهشت گلان خورداد جوزردان تیر پوشپار مرداد گلاویش شهریور خرمانان مهر رازبر آبان گلارزان آذر سرماواز دی بفرانبار بهمن ریبندان اسفند رشما در مرداد لگلاویش از اسفند لرشمهوه آغاز شهریور اوایل شهریور سرەتای خەرمانان یان لە سەرەتاکانی خەرمانان ئەواسط دی ناوەڕاستی بەفرانبار آخر بەهمەن کۆتایی ڕێبەندان این ماه ئەم مانگە ماه قبل مانگی ڕابردوو ماه ئایەندێ مانگی داهاتوو ڕۆژەکان بەربارەکان مێژوو ئێمڕۆز چێ ڕۆژی ئاست ئەمڕۆ چ ڕۆژێکە یەکشەمبێ یەکشەممە دووشەمبێ دووشەممە سێشەمبێ سێشەممە چهارشەمبێ چوارشەممە پەنجشەممێ پێنجشەممە جومعێ جومعە یاهینی ئێمڕۆز چەندۆم ئاست ئەمڕۆ چەندی مانگە ئەڤەل شەهریڤەر است سەرەتای خەرمانانە دەهۆمێ فەروەردین است دەی خاکە لێوەیە
ماه پنجم مرداد حرکت میکنیم. اما 5 گلاویش برده که ونیان دروین. در صبح لبیانی ده، در ظهر لنیورو ده، در طول روز بدرجای روش، در بعد از ظهر لپاش نیورو ده، در عصر لعصر ده یا اواره ده، در شب لشو ده، در نصف شب یا در نیمه شب لنیو شو ده. پری روز، پری روز پیره. دیروز دوینه، امروز امرو، فردا بیانی، پس فردا دو بیانی، 2 روز قبل 2 روز پیشتر لموبر، در مدت 3 روز لماوی 3 روز ده. هفته قبل، هفته رابردو، هفته آینده، هفته دهاتو، در طول هفته بدرجای هفته، در طول تعطیلات هفته لماوی پشوی هفته ده. تعطیل پشو عمومی گشتی، تعطیلات پشوکان عطلکان. روز تولد، روز تولد روزی لدایگون. روز کاری یا روز کار، روزی کاری یا روزی کار کردن. پیروزبایی و آواتکان. عید فطر مبارک. جشن رمضان پیروز بید. عید فطر مبارک. جشن رمضان پیروز بید. سال نو مبارک. سال نو پیروز بید. عید قربان مبارک. جشن قربان پیروز بید. تولدت مبارک. روز لدایگبونت پیروز بید. تبریک پیروزبایی. موفق باشید، سرکوتو بید. سفر خوش بگذرد. سفر کی خوش بید. آرزوی برایتان دارم، بوتانم هیا یان دخوازم. با صمیمانه ترین درودها لگل گرمترین سلاو دا، با بهترین سلام ها لگل باشترین سلاوکان. از ل با بو خوش بگذرد، خوش بید. ساعت چنده؟ بسیار سر ساعت کن. ساعت چند است؟ ساعت چنده؟ یعنی کلمه چنده؟ ببخشید، ببورن. ممکن است بفرمایید ساعت چند است؟ دکری بفرموی ساعت چنده؟ ساعت 1:05 است. ساعت 1:05 1:05 1:05 2:10 2 دقیقه 3:15 3:15 4:20 4:20 5:25 5:25 6:30 6:30 25 دقیقه به 7 25 دقیقه به 7 20 دقیقه به 8 20 دقیقه به 8 1 ربع به 9 چارگک به 9 10 دقیقه به 10 10 دقیقه به 10 5 دقیقه به 11 5 دقیقه به 11 ساعت 12 ساعت 12 ظهر نیورو شب شو قطار ساعت چند حرکت می کند؟ شمندفر ساعت چند وارد که 6:40 دقیقه قبل از ظهر 6:40 دقیقه پیش لنیورو 1:05 دقیقه بعد از ظهر 1:05 دقیقه پاش نیورو در 5 دقیقه ل5 دقیقه ده در 1 ربع ساعت لچارگه ساعت ده نیم ساعت قبل پیش نیم ساعت حدود 2 ساعت نزدیک 2 ساعت بیشتر از 10 دقیقه زیادتر ل 2 دقیقه کمتر از 30 ثانیه کمتر ل 30 ترکه ساعت جلو است کاجمر لپیشه ساعت عقب است کاجمر لپاشه از اینکه دیر آمدم متاسفم لوی که درنگ هاتم بداخم یان ببورن ببخشید که دیر کردم ببورن که درنگ هاتم زود زو دیر درنگ یا تأخیر سر وقت به موقع لکات خویده سر وقت خویده تابلو آگادار کن صندوق صندوق احتیاط وریایی تعطیل پشو بسته داخراو سرد سرد خطر مترسی خطر مرگ مترسی مردن دور زدن ممنوع پیسکرنوا قدغه یا سورانوا قدغه توقف ممنوع وستان قدغه خیابان یک طرفه شقامی یک سایده در ورودی را نبندید راه ورودی را نبندید درگه چونو جورو دامخن یا رگه چونو جورو دامخن زیر جر پایین خواروا در خروجی اضطراری درگه چونو دروی لکاتی ناسایده بدون در زدن به بیل درگردن
زنگ زدن زراز لیدن وارد شوید برون جوروا بدون در زدن وارد شوید و به لدرگادن برون جوروا ورود چون جوروا راه ورود رگه چون جوروا خروج چون دروا در خروجی درگه چون دروا برای اجاره یا کرایه بکری اجاره یا کرایه داده می شود بکری ادری برای فروش بفروشتن ممنوع قدغه ورود آزاد است حتما نموا آزاد یعنی رگه پدراوه آقایان پیاوان گرم گرم دست اول تازه اطلاعات زنیارکان خانم ها جنان ورود ممنوع چون جوروا قدغه ریختن زباله ممنوع ریختن زباله ممنوع رشتن زبال قدغه استعمال دخانیات ممنوع استعمال دخانیات ممنوع زگر کشان قدغه جای خالی ندارم شونی بطالم نیه اشغال شده مشغول یا داجیر کراوه باز است کراوه خراب است کار نمی کند خرابه کرناکه لطفاً زنگ بزنید تکایه زرز لیبدن لطفاً صبر کنید تکایه صبر بکن خصوصی تایبتی اختصاصی تایبتی جاده مخصوص شقامی تایبتی بکشید راب کشه فشار دهید پالی پیو بنه تمام شد تواو بوا اجاره می دهم کری ادم بالا سروا تازه رنگ شده است تازه بویخ کراوا رنگ نشوید بویغی نبید یعنی لشد به بویغ نبید وضع اضطراری حالتی ناآسایی سفارات سفارتکان آتش سوزی اگر کوتنوا آتش گاز اگر گاز غاز بروید برو ترک کنید زیب هیلا خطر مترسی سریعا کمک بیاورید یا خبر کنید به خیرایی یرمتی بهینن یا اگدر کنوا ایست بواسطه ایست بواسطه کمک یرمتی دوست را بگیرید زکه بگیرن من گم شده ام من بوم من مریض هستم من نخوشم مرا تنها بگذارید من به تنیات زیب هیلن مراقب باشید اگدر بن پلیس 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 را خبر کنید پلیس اگدر بکن پزشک را خبر کنید پزشک اگدر کن عجله کنید خیراب کن بجنبید بجولن سم زهر سریع خیره فوری بپله مواظب باش اگدر با آمبولانس اسحاف اشیای گم شده شتومکی ونبو سرقتی یا دزدی شتومکی دزراو یا دزی دفتر اشیای گم شده نوسنگه شتومکی ونبو کلانتری کجاست بنکه پلیس لچویا میخواهم یک سرقت دزدی را گزارش کنم اما به حواله که دزی هم پیبلم سرقت شده است یا دزدی شده است ذکر من پولم را گم کرده ام من پرکم ون کردوه پولم پرکم کیفم ززدانکم کیفکم گذرنامه پاسپورتم گذرنامه کم پاسپورتم کیف بغلم کیف جیرفانم کلیده هایم کلیدکانم لێرەدا هاتینە کۆتایی ئەم کتێبە هیوادارم سوودی لێ ببینن.